ما به صرف این که ماهی سیاه کوچولویی که دریایی ممکنه باشه از حال کردن تو این تنگه داریم غافل میشیم. علی بوستان، طراح گرافیک، نوازنده ستار و شورانگیز، از هنرمندان چند بعدی و تأثیرگذار موسیقی و هنر معاصر ایران، این بار در پادکست تصویری کوزی کورنر. وقتی که فکرش رو نمی‌کنی به اون چیزایی که فکر نمی‌کنی میرسی. گاهی به اشتراک گذاشتن تجارب و سهیم شدن در یک ساخت چیز دیگه‌ای همون لذت رو داره که انگار خودت ساخت. توی کار طراحی گرافیک تو خیلی زودتر به نتیجه میرسی، به خروجی میرسی و خروجیت رو حتی میتونی ببینی. اصلا قبول ندارم. ولی توی آلبوم موسیقی اصلا قبول ندارم. بذار بگم نکته‌مو. بی خودی داری مجزاش کن. ببین دیسیپلین تو داری مثلا 6 سال 7 سال برای یه پروژه این مدلی زمان میذاری، 4 سال طول میکشه تا نتیجهش رو بتونی به بقیه نشون بدی. ببین تو میتونی بشینی قور بزنی بابا این چقدر طول میشه فلان، یا بشینی باهاش حال کن. به ما میگفتن فلان کار هنری رو میخوای انجام بدی، فلان رشته رو بخون، فلان کار رو بکن، در کنارش این که حالا عشق و علاقت رو پیش ببر، این که قرار نیست مثلا زندگی تو رو تأمین کنه. فکر میکنن کار هنری اینه که تا لنگ زور بخوابی. ما داریم تو ماسه رانندگی میکنیم تو ایران، یعنی بوکس و بات میکنی میمونه، چقدر گاز بدی یه جا، چقدر گاز ندی، چه جوری بتونی گردنه رو رد کنی. اینا مسائلیه که واقعا به تجربه نیاز داره. این همنشینیه، این شاگردی کردن حتی چی داشته بهت اضافه میکرده. تو وقتی که وارد یک بستر هنر دیگه میشی میتونی یه افقهایی رو برات ترسیم کنه که در این مسیر موسیقاییت خیلی بهت کمک کنه. یک جا تصمیم گرفتم این لذت رو به کمال ترجیح بدم. دوستان حالا اول میپرسن میگن چیکار میکنم؟ میگم یکی تو سر گرافیک، یکی تو سر موزیک داریم میزنیم. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، بد نیست با هم در مورد چند تا موضوع صحبت کنیم. مسئله اصلی برای من این بود که ببینم به صورت موازی چطوری آدم میتونه یک کاری رو به عنوان شغل و حرفه پیش ببره و یک مسیر هنری رو هم جلو ببره. برای همین از آقای بوستان دعوت کردم به عنوان کسی که همچین تجربه‌ای داشته با هم در مورد این موضوع صحبت کنیم. اگر سوال دارید در مورد این مسئله، دغدغه دارید، براتون سواله که من یه کار هنری رو باید به عنوان شغل و حرفه خودم پیش ببرم یا نه بی خیال اون عشق و علاقه خودم بشم و تمرکزم رو روی یک تخصصی بذارم، این گفتگو براتون میتونه خیلی مفید و جالب باشه. با ما در ارتباط باشید از طریق هندل تلگرامی که زیر تصویر احتمالاً میبینید، هندل تلگرامی کوزی کورنر کامیونیتی. سوالات و موضوعاتی که دغدغتون هست رو برامون بفرستید. بریم ببینیم با علی بوستان در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. بعد از اون میبینمتون. چطوری علی؟ مخلصی. ممنون که دعوتم قبول کردی به کوزی کورنر اومدی. دعوتم کرد. خواهش می‌کنم. یه ویژگی جالبی شما داری. خب خیلی ساله هم اسمت برامون آشناست، هم تو پروژه‌های مختلف حضور داشتی. از زمانی که به خاطر میارم پروژه نورگروه آلبا، جلوتر توی آلبوم‌های آقای علیزاده، اجراهای زنده، اجراهای تکی خودت، یه بخشی از موسیقی معاصر ایرانی بالاخره توی تاریخ شفاهیش حضور شما، اسم شما وجود داره. اما نکته بر من چه موقع عجیب میشه؟ زمانی که میام نگاه میکنم میبینم موسیقی شغل اصلی شما نیست. برام جالبه به خاطر اینکه همسنف و همکار هستیم. توی فضای خلاقه کار میکنی، توی فضای مارکتینگ کامیونیکیشن حضور داری. برای همین دوست داشتم با هم بشینیم گپ بزنیم، ببینیم چجوری میشه که یه نفر یک جای دیگه داره به قول معروف هزینه اصلی زندگیش رو تأمین میکنه، ولی اون کار دلیه، اون چیزی که از نوجوانی دوست داشته رو هم موازی باهاش داره پیش میبره و تو جفتش خوب عمل کرده. برام میگی چجوری اصلا این اتفاق افتاد؟ حتی اگر توضیحات و چیزایی که تو ذهن منه آلوده به خطاست روشنش کن برامون. ممنونتم. نکته جالبی رو گفتی، چون رفاقت و معانستی که با هم داریم تو این سالیان سال، یکی دوتا پروژه کنار هم بودیم و کلی از توانت و درکت نسبت به هنر و
اجرا خیلی مطلعم و خیلی بهش افتخار میکنم، یعنی به رفاقتت میبالم. برام جالبه که این سوال برات مطرحه، برای اینکه شاید برای خودم از بهله اول یک ترس در این دو پاره کار کردن ایجاد کرد از بچگی که این اتفاق افتاد. حقیقت امر اینه که من به هر حال در یک کانون فرهنگ و ادب و هنر بزرگ شدم، به خاطر سابقه خانوادگی، به خصوص پدر جز لاینفک زندگیمون از بعد و تولد موسیقی بود و من در این فراگرد قرار گرفتم و به هر صورت به دلیل ارتباطات قوی پدر در این زمینه ما، یعنی من و برادرم، این شانس رو داشتیم که این برکت رو داشتیم که بتونیم معاشرت داشته باشیم با اساتید بزرگ و طراز اول موسیقی. رغبت در موسیقی برامون از نطفه کاشته شد، از اول تو وجودمون کاشته شد. حالا من یکم بیشتر رفتم سمتش، رضا برادرم یه مقدار به سمت ریاضی و مهندسی رفت و یه مسیر دیگه رو اختیار کرد. من طبق یه حادثه‌ای در دوران راهنمایی به دلیل یه همکلاسی بغل دستی با لتراست آشنا شدم. 12 سالم بود شد و این پدیده انقدر برام جذاب بود. توضیح میدی چیه؟ لتراست آره به شما، به سن شما قد نمیده. یک ابزاری بود در کار گرافیک که عکس برگردون حروف بود که شما با خودکار تک تک حروف مجزا کنار هم ثبت می‌کردی رو کاغذ و از رو اون کلیشه گراور می‌ساختن. ولی خب خیلی چیز دست نیافتنی نبود و میتونستن حتی آدمای عادی هم استفاده کنن. بچه‌ها اسمشون رو پشت کتابا و اینا میتونستن بنویسن. من خاطرم هم آره قشنگ میرفتیم میخریدیم، هم اعدادش بود هم حروف فارسی انگلیسی. آره. بعد یه کمپانی هم اوایل انقلاب که شده بود، یه شرکتی در ایران به نام لترافیکس این رو ورژن ایرونیشو درست کرده بود. یکم سخت‌تر میشست دیگه، یعنی چسب خیلی قوی داشت و اینا. ولی این پدیده که من میتونم با این حروف به اختیار خودم کنار همینا رو بچینم شد برای من شروع دغدغه آشنایی با گرافیک. طوری شد که در اواخر راهنماییمون بعد شروع دبیرستان من حتی طرح کادم هم تو این زمینه رفتم. در صفحه نیازمندی‌های روزنامه اطلاعات کار میکردم، چاپخونه افست خیابون گوته تو شهباز 17 شهریور الان. و انقدر این قضیه به قول شماها فاز داد که یه جذابیتی برام ایجاد کرد که شروع کردم به جد اینو پیگیری کردن. بعد خوشبختانه پدر چون توی این زمینه‌ها یه حالت دموکراتیک داشت که تو قطعاً باید این کارو بکنی یا قطعاً اون کارو نباید بکنی و دایره رابطه‌ای گسترده‌ای هم داشت، از این طریق ما با کننده‌های این کار هم من آشنا شدم. ولی خب سعی شد که هدایت شم که با هنر اصیل ایرانی هم آشنا بشم. یعنی همون موقع من تشویق شدم و رفتم انجمن خوشنویسان و دوره‌های خوشنویسی رو اول پلوی استاد فرادی زنده یاد شروع کردم و بعد پلوی استاد نظام العلماء ادامه دادم. اساتید بزرگی که جفتشون شاگردان ارشد استاد علی اکبر کاوه بود. استاد نظام العلماء چون خیلی دوستی نزدیک با پدر داشت و ورزشکار بودن و کوهنورد بودن با هم، از زمان دانشکده با هم اصلا در هیئت کوهنوردان ایران بودن، به دلیلی که توی نیازمندی‌های روزنامه اطلاعات هد بخش گرافیکش بودن، میرفتم روزنامه اطلاعات و صفحه نیازمندی‌ها رو کار کردم. هم از چیز شروع شد، از طرح کاد دبیرستان راهنمایی شروع شد، ولی بعد ادامه پیدا کرد که همزمان این دوتا رو با هم بردم جلو تا رسید به جایی که من مجبور بودم رشته انتخاب کنم. دیگه بارها گفته شده من در موازات این قضیه کار موسیقی من انجام میدادم، تحصیل موسیقی رو به صورت آزاد میکردم، اونم نزد اساتید بزرگی مثل استاد علیزاده، استاد لطفی، دوتا نازنین که رفتن اروپا مدت زیادی پلو آقای مشکاتیان، استاد مشکاتیان کار کرد. تو دهه 60 رو داری؟ بله نیمه دوم دهه 60 میشه که آقای علیزاده که سال 67 از اروپا برگشتن ایرانو و دوباره کلاس ها و گروه ها راه افتاد. از اونجا دیگه تنگاتنگ تا الان افتخار داشتم پلشون. این دوتا موازی میرفت جلو و از این طرف هم من وقتی که به این شد که انتخاب کنم، من گفتم میخوام رشته گرافیک دانشگاه بخونم. تصمیمم این بود که رشته گرافیک، به ما اون موقع رشته موسیقی
به این معنی که الان هست در دانشگاه وجود نداره. اون موقع رشته نوازندگی هم ممنوع بود یا وجود من داشت؟ دارم راجع به سال 64-65 صحبت میکنم که موسیقی نداشتیم دانشگاه، نه دانشگاه تهران نه چیز، و اصلا دانشگاه آزاد، رشته گرافیک دانشگاه آزاد با ورودی های ما که ورودی 65 بودیم اصلا شروع راه افتاد که خیلی ها بودیم اونجا. من بودم، یعنی یادم میاد که به هر حال این تصمیم گرفتم این برم گرافیک رو بخونم. اولی مشورتی هم که کردم اتفاقا با استاد علیزاده. گفتم استاد من یه همچین خیالی دارم، اگه شما الان بفرمایین نه من نمی‌کنم. بعد گفتش که نه حتما. یکی بزرگترین مشوقا بود که تو شاید به علامت سوال تا اینجا جواب داده شه و واقعا یه مقدار من رو سبک کرد این در اصل راهنمود آقای علیزاده برای اینکه من بتونم این مسیر رو انتخاب کنم. گفت تو وقتی که وارد یک بستر هنر دیگه میشی میتونی یه افقهایی رو برات ترسیم کنه که در این مسیر موسیقاییت خیلی بهت کمک کنه، که بعدها همین فکر میکنم دیدگاه باز رو در مورد صبا و نیما فرزندانشون هم داشتن که بچه ها همه عکاسی خوندن و تو زمین هم سرآمد شدن و کار خودشونو کردن و در ضمن موسیقی هم کنار شدن. برای همین من دیگه این مجوز رو که از استاد علیزاده گرفتم به جد برای کنکور آماده شدم دیگه. بعد بسترهای ما فراهم شد با استاد ممیز صحبت کردن. این یکم میدونم هی استاد نباید بکنم، ولی برای من انقدر این آدم بزرگ بودن نمیتونم اسمشو نبرم، یعنی استاد نبرم، ولی هرچی هم از دهنم افتاد استاد نداشت و استاد تش مونتاژ. چون واقعا فکر میکنم یه عصر طلایی بود که یه آدمای نازنینی بودن، انقدر تو طبقه اخلاص بودن، هینت میدادن و توصیه‌هاشون میدادن. تو ویژگی خاصی داشتی که نه، شاید شانس ارتباطی پدرم بود با این دوستان در تمام عرصه‌های هنر، ولی در این حال سعی می‌کردم که این توصیه رو که کردن به بتالت نگذرونم، یعنی سعی می‌کردم یه عرضه‌ای رو نشون بدم. نمیدونم تا چه حد موفق بودم، ولی به هر صورت نارضایتی از طرف چیز نداشت. آقای ممیز من رو خیلی تشویق کرد که تو این کارو کن و این مسیر رو باید بری، حتما برو طراحیت رو قوی کن. اصلا طراحی اینجوریه که به هر حال نمیگم تو این قضیه چون بی استعداد بودم نمیگم اونی که باید شد، ولی خب دسترسی داشتم این قضیه. حالا یه نکته جالبی که وجود داره تو این قسمت که داری توضیح میدی، به عنوان یه طراح گرافیک خیلی از آلبوم ها، پوستر ها، انگار مثلا توی خود حوزه موسیقی هم اون گرافیکر رو خیلی زیاد استفاده کردی. ببین آره دیگه، مثل راسته کفش فروشا و راسته پارچه فروشا و اینا هستن. من تو راسته موزیسینا بودم. خب مسلما اولی مشتریایی که به هم مراجعه میشد این بود. ببین من یادمه که همون اوایل هنوز دانشگاه نرفته بودم، سالهای آخر چیز بودم، دارالمعارف بزرگ اسلامی را افتاده بود. پدر من مشاور و دبیر بخش عکس اونجا بود و آرشیو عکس اونجا رو راه اندازی کردن، چون دوستان نزدیک آقای بجنوردی است، خدا رحمتش کنه، بودن اینا. خب منم میرفتم باشون که مثلا توی اون آرشیو کمک کنم. زیرزمینی بود قبلا دارالمعارف بزرگ اون روزی که احداث شد، نه این عمارت امپراتوری که الان چیز شده نبود. گفتن که یه لوگو میخوام برای این جریان. چند سالت بود؟ 16. نه بابا. آره هنوز دیپلم نگرفته بودم. گفتم من اگه اجازه بدین چیز میکنم. من مدلی که آخه خب پس یه توتی هم تو بکن. دکتر بجوردی اجازه دیگه توت کردم و در حد خیلی بدوی با راپید رو کالک و یه علامت از اونجا وردار یه چیزی بذار، یه چیز هشل هفتی که به نام لوگو میشد اسمش رو گذاشت و کل کار آقای ممیز رو ورق بزن و کار آقای شیوا آقای حقیقی رو ورق بزن، یه چیز هشل هفتی در اومد و خیلی تشویق قرار گرفتم و اون اولین کار حرفه‌ای بود که من بابتش یه چک 1000 تومانی دستمزد گرفتم. آخر هفته این چک گرفتن، شنبهش رفتم کتونی ساغدار خریدم. ولی کپیشو دارم و این کپیه رو قابش کردم زدم به دیوار. البته که اصلا خب این یه جنبه تشویقی داشت و به همون ارتباطات که بود پدر آقای ممیز رو معرفی کرد و اون لوگوی اونجا طراحی استاد ممیزه و دیگه اصلا محلی از اعراب نداشت.
ولی خورد وقتی که تو جریانات تو دانشگاه آشنا شدیم، دوستان نزدیک به هم خوردیم، این رابطه گرافیک و موسیقی خیلی به هم گره خورد. خیلی دوستان مشترکی داشتیم و اون حلقه دوستان اصلا موند تا الان و باعث شد که از سال 65 که من دانشگاه قبول شدم به ورودی 65 دانشگاه آزاد گرافیک، من عکاسی دانشگاه تهران قبول شده بودم، رتبه‌ام نمیدونم 25-30 بود، میتونستم عکاسی دانشگاه تهران برم ولی گرافیک دانشگاه آزاد اومدم. رامین صدیقی هم گرافیک دانشگاه آزاد قبول شد ولی نیومد، رفت مدیریت دانشگاه علم و صنعت خوند، همزمان این دوتا رو چیز کرد. یه مقداری برای ماها و نسل ما اون موقع مسئله این که اگر قبول نمی‌شدی سربازی بود و آینده که نگرانی خانواده ها رو داشت، یکی این مسئله یه استرسی برای همه داشت و به هر حال هر کی سعی کرد خودش رو جا. زمان جنگ هم بود، استرس این بود. بله دیگه، آره 65 بودیم و دیگه 2 سال آخر جنگ تا قبل قطعنامه بود. پیتر هم تو با ما گرافیک قبول شد، یه ترم اومد پل ما، یعنی دانشگاه آزاد بود و بعد رفت دانشگاه تهران نقاشی. از یه طریقی همون زمان آقای علیزاده از اروپا برگشت. دوست بودید دیگه؟ آره. قبل اینکه حتی کنکور بدید؟ نه اینقدر که بعدش با هم رفیق شدیم و اینطوری با همه بچه‌ها. میگم شاید حلقه مرتبطمون یه اتفاقی بود که من و کیوان جهانشاهی اون موقع تو گروه ستاره نوازان استاد علیزاده بودیم تا برگشتن. کلاسای گروهی داشتیم، کلاسای تکی داشتیم. همون زمانی که این کلاسا رو داشتیم، مثلا سال 69 اتفاق زلزله رودبار افتاد. گروه ستاره نوازان رفتیم با مسعود شاعری و آقای تعریف و تیموش بهرامی یا زنده یاد داری زرگری اجرا داشتیم. این رفاقت من و کیوان جهانشاهی 2 تا حلقه رو به هم وصل کرد. کیوان هم دانشگاه هنر دراماتیک سابق سینما میخوند. پیمان یزدانیان مدیریت صنایع شریف میخوند. یعنی هر کسی چیز داشت، ولی اینا به مثابه حچ محلیشون که آقای صاحب نصر، پیمان یزدانیان، کیوان جهانشاهی از این طرف با یه اکیپی مثل ماها همه آشنا شدیم و این رفاقت اومد جلو و تومون همه جور امکانی رو برای معاشرت و مباحثه داشت. مثلا جلسه میذاشیم میشستیم موزیک گوش میکردیم. یکی از دلایلی که مثلا به یک دوره از موسیقی ها خیلی ما علاقه داریم این نشستایی بود که با هم میشستیم و هر تجربه رو بدون ترس ستار میشستیم کنار پیانو، نمیدونم کیاوش صاحب نسق. اصلا این معاشرت ها و دوستیاش با کیوان و ماش باعث شد بره ستار اصلا کار کنه و یه نگاه دیگه‌ای به موسیقی ایرانی پیدا کنه که الان ریشه هاش هم توی کاراش میبینیم که چه بهره گرفته. اتفاقا پلی مسعود شاعری کار کرد. منظور اینه که اینا باعث شد که یهو نترسیم. آره بعد من و کیوان جهانشاهی یه کنسرتی دادیم، 2 نوازی با یه دوستی که الان اسمش خاطرم نیست که اردوان کامکار معرفی شد، با ما دف و تنبک زد تو تالار هنر، تالار دانشکده دراماتیک دانشگاه هنر توی خیابون تابنده ضلع جنوبی ورزشگاه امجدیه. ما اونجا کنسرت داشتیم و مثلا خیلی جالب بود دیگه. مثلا پیمان یزدانیان نشست پشت نور، نمیدونم کیاوش صاحب نسق نشست پشت پرده اینا. یعنی مثلا اینقدر ما همه توی رفاقتامون با هم نزدیکی ها رو داشتیم دیگه. یواش یواش اینا همه بسترایی رو ایجاد کرد که مثلا اون پوسترش رو من کار کردم، نمیدونم چاپ سیلکشو دادیم یکی از دوستامون کار کرد. آره یواش یواش من داخل این قضیه قرار گرفتم. عکاسی هم یه جای اضافه شد به ماجرا، نه؟ من عکاسی میکردم از قبل، همجور بازی که دیگه شانسای زندگیم این بود که مثلا هولوش سال 68 تا 70 این شانس داشتم که باز به دلیل آشنایی پدر بتونم تو گالری لورکا، عکاسی لورکا که مال زنده یاد مسعود معصومی درجه 1 بود، بخش گرافیکش رو یه دوران کوتاهی اونجا بخش گرافیکش رو کار کنم. حالا یه بزرگایی مثل ابراهیم حقیقی قبلا اونجا کار کرده، بعد سهراب مرزمان، بعد هومن مرتضوی. یه دوران کوتاهی من تونستم، کوتاه هم نه، 1 سال و اندی شد توی اون فرایرد باشم و خیلی تشویق شدم به عکاسی، به خصوص عکاسی صنعتی و خیلی چیزا یاد گرفتم. یعنی مسعود یکی از پدیده های این قضیه بود که
با یک اتفاق خیلی ساده یهو یه حرکتی رو تو نور پردازی ایجاد میکرد، اصلا کنفیکو میکرد که یه بار من توی یه چیز به مسعود گفتم من میخوام آقای علیزاده رو بیارم. مسعودم یه مقداری راحت بود و خیلی میتونست تو تمام حرفاش بوق بذاری، نمیشد مهاره که گفتم من خواهش میکنم ازت یه ذره رعایت کن، یه لحظه اجازه بده، من میخوام بیام برای فلان کار ازشون عکاسی کنم. که یکی از میگم به تشویقا این بود که گذاشت خودم پشت دوربین باشم، چون اونجا ما نگاتیو عکاسی میکردیم. البته که دوستان دیگه مثل محمد حکاک و اینا همه اونا عکاسی میکردن، ولی خب مثلا یه نورپردازی سعی کردم تازه تری از آقای علیزاده کرده باشم که توی آلبوم های خیلی سهم دهه 70 مثل تکنوازی کنسرت همایونشون یا کنسرت نوا که ماهوش کرد اون عکس‌ها چاپ شد، یا مثلا من کنسرت زلزله زده ها رو که داشتیم با آقای علیزاده، اینا پارت اولش آقای علیزاده و آقای ارشد طهماسبی دو نوازی داشتن، من عکاسی می‌کردم، پارت دومش میرفتم رو صحنه نشسته بودم پر چیز، اونا بعضی از عکساشون. عکاسی هم آره کنار این قضیه برام شد یک چیز جانبی، ولی به هیچ عنوان ادعاشو ندارم، فقط حسی چیز دارم. برگردیم به اون کوتیشنی که از علیزاده گفتی که دیدت رو وسیع‌تر میکنه. از دید خودت اینکه گرافیک رو رفت تحصیل کردی، توش تجربه دست آوردی، در کنارش اومدی سمت عکاسی، تا امروز هم فکر میکنم هنوز داری ادامهش میدی، یعنی هر چند وقتی یه کاری میبینم باز دوباره که خروجیه از جنس کارهای خودته. آیا واقعا تأثیری تو نگاه خلاقت به موسیقی داشته تجربه کردن اون مسیرها؟ ببین آره، ما یک مبانی بصری رو پیدا میکنیم برای مباحث شنیداریم، از فوت، رنگ، بود، حالا مسائلی مثل کمپوزیسیون و هارمونی، ما یه مابعضای تصویری نسبت به این قضیه میتونیم داشته باشیم. همیشه مثلا تصورم اینه که تناسباتی که یک معمار وارد یه حرفه دیگه ای میشه، خب با اشرافی که اصلا به دید کلی و در اون کل پرداختن به اجزا و این ارتباط جزء به کل چه ارتباطی رو میتونه ایجاد کنه، یه تصویر شماتیک دیگه یه نگاه به موسیقی بهت میده. آره میتونه کمک کنه. میگم این که چقدر شده موفق باشم یا نه اصلا این رو هیچ ادعایی روش ندارم، فقط میدونم که تجربی لذتاش رو بردن. اتفاقا مثلا خب یه کسی من افتخار داشتم کنارش بودم که در این زاویه ها نگاه تجربه گرایانه پیشرو داشته. آقای علیزاده بله. برای ساخت رنگ موسیقی که در یه موسیقی فیلم خاص استفاده کنه ممکن بود یه تغییر و ترکیبی حتی تو ساز ایجاد کنه، ممکنه یه کوک غریبی رو برای چیز ایجاد کنه. به طور مثال یکی از شناسه‌های موسیقی فیلم های آقای علیزاده صحنه بافتن گبه است در فیلم گبه که شونه های گبه رو دارن، گبه رو میبافن و شونه ها رو که تارها رو به پوتها میکوبن که اینا چیز بشه. موسیقی که آقای علیزاده اینجا گذاشته از یه تنبوری که فقط شور روش اجرا شده و کوک موسیقایی ممکن نداشته باشه و چندین تنبور لایه‌های مختلف، یک فضایی رو که تو هم موسیقی میشنوی و به عنوان یک تمبر، به عنوان یک رنگ روی صحنه تصویر میبینی. خب اینا رو هم هی میدیدم و در عین حال در کنارش هم میتونستی براش بگی که پس این رنگ میتونه اینطوری باشه و بهم آره یک کمک‌های اینطوری چیز کرد. توی الان خودت مثلا چشاتو میبندی ساز میزنی، تصویری توی ذهنت داره پرداخته میشه؟ خیلی ادعا آدم برگرده بگه که آره من چشام میبندم به ملکوت اعلا میپیوندم. نه بابا، منظورم این نیست. این تصویر الان برای من ایران. ببین گاهی خودش میاد، یعنی اصلا نمیفهمی که چه تصویری برات ایجاد میشه، خود این جریان بدونی که بر تو تعیین کنه میاد، تو باید مسیرش رو آماده کرده باش. آره خیلی اتفاقات جالبی میتونه بیفته و بعد تو بفهمی که این کار که اصلا مرسوم نیست. خب خیلی از کارهای تجربی که من تو زمینهای موسیقی‌های تجربه گرایانه یا به قول امروزی اکسپریمنتال که با کریستوف کردیم، غیر از تازه نور و آلبا، خیلی کارهای دیگه ما با ستار کردیم. من یادمه که
اون موقع‌هایی که من با کیاوش و چیزی نمیشستیم شیطنت میکردیم، اتفاقا چند وقت پیش با کیاوش صاحب نسق صحبتش بود، همه کار میکردیم، با ستار بلوز میزدیم، اونا جواب پیانو میدادن، اونا پیانو رو کوکش عوض میکرد که یه بازیایی با هم میکردیم که شاید خیلی زودتر از تجربه‌هایی که بعدتر قبل شده بود، ولی همش به چیز تجربه بهش نگاه میکرد. ولی یه مقداری به نظرم اومد که یعنی اگه قرار باشه به تو یک جان کلام از تقارن همنشینی گرافیک و موسیقی بگم، یه مقدار ترست کمتر میشه. یعنی از تجربه که بخوای یه قیدایی رو بشکنی نمیتازیم، به توفیق و عدم توفیقش کاری ندارم ولی به تو یه چیزی رو میده که میتونی این کار رو بکنی و انجام شدی. البته میگم این طرف هم به هر حال یک لیدری، یک منتوری مثل آقای علیزاده کنار ماها بود که این تجربه گرایانگی رو بهش اجازه میداد که این کارو بکنه. خیلی نکته ای هست. فکر میکنم مثلا آقای علیزاده توی دهه 30 تا 40 اون نگاه رو به ذهنیت تو تزریق کرده که هر چقدر بتونی بری توی فضاهای مختلف هنری تجربه کسب کنی، میتونی راحت‌تر به قول معروف ماجراجویی توی هر موضوعی بخوای انجام بدی، موضوع خلاقی انجام بدی، برات اتفاق بیفته. خب اون آدم یه بستری رو ساخته بوده، یعنی شکل گرفته بوده به عنوان یک موزیسین، آهنگساز، نوازنده، به عنوان یک متفکر اون زمان مطرح بوده. علی بوستان موقع اوایل جوونیش بوده، 16-17 ساله، 20 ساله بوده. این دوتا یه ذره این موازنه رو تغییر میده و بعد میای وارد اون ماجراجویی میشی و حتی تا امروز اون ماجراجویی رو موازی ادامه دادی. بگردیم به سوال اصلی، این دوتا دنیا که یکی درسته حتی ممکنه برای شما مثلا آورده مالی هم داشته باشه ولی بیشتر عشق درگیره، اینور بیشتر عنوان شغل و کار بهش داری میدی، این دوتا دنیای متفاوت رو چطوری میتونی بالانس نگه داری، با هم پیش ببری؟ چون ببین یه مسئله‌ای هست، مثلا برای ما متولدین دهه 60 خیلی پررنگ بود، الان برای این بچه‌هایی که توی نسل بعد شکل گرفتن به دنیا آمدن یه ذره متعادل شده. به ما میگفتن فلان کار هنری رو میخوای انجام بدی، فلان رشته رو بخون، فلان کار رو بکن، در کنارش این که حالا عشق و علاقت پیش ببر، این که قرار نیست مثلا زندگی تو رو تأمین کنه. برای من جالبه ببینم یه آدمی که فکر کنم 30 و چند سال هست این مدلی داری کار و زندگی میکنی دیگه، آینده چجوریه؟ مثلا 20 سال بعد خودم که دارم یه کار دیگه رو به عنوان شغل خودم پیش میبرم و برای دل خودم یه سری کارهای دیگر رو انجام میدم، چه شکلیه؟ بعد تازه بهم کمک کنه، نه تنها خودم، به کلی آدم که اونها هم ذهنیت داشته باشه اگر بخوام برن سمت این که علاقهشون رو دنبال کنن چطوری بهش نگاه کنن، چطوری دو مسیر رو پیش ببرن. آیا باید حتما یکیشو بریم یا دوتاشو موازی میتونیم پیش ببریم؟ ببین مثل کلیشه است، میگن خیلی سوال خوبی کردی. برای همین مثلا این سوال چیز هست. من توی همه این 30 و اندی سال برای جواب به این سوال خودم با خودم درگیرم و کلنجار میرم. چون درسته که تو برنامه ریزی میکنی که میگم شاید بارها گفته بودم که من موسیقی شوقمه، گرافیک شغلمه، ولی نشد. گاهی این برتری پیشی میگیره، قشنگ مثل یک موج در هم تنیده، گاهی یکی میاد بالا و به تو ارضاء وجودی که دلت میخواد برات ایجاد میکنه، گاهی اون یکی. ولی واقعیت قضیه اینه که در جهان امروزی که تخصص یک معنای کلیدیه و حتی در هر حرفه تخصص، پزشکی، صنعت، هنر، شما در شاخه‌های ریز اگه همه عمرت هم بذاری ممکنه که به تهش نرسی و در چشم پزشکی ممکنه شما چندین رشته تخصصی فقط در اجزاء این عضو بدن داشته باشید. شاید منطق در این است که تو یک کاری رو در نظر بگیری و متمرکز روش بری جلو. نمیدونم این رو توصیه کنم بگم که من اگه برمیگشتم یه موسیقی رو انتخاب میکردم، موسیقی رو میبردم جلو، بعد میگه ای نه اون حالایی که با گرافیک کردم چی کار کنم، که گرافیک رو میذاشتم؟ نه، من یا خیلی دیگه از انسان ها هستن که به این صورت وارد قضیه کار شدن. من چون میگم توش شانس مثلا همنشینی و همکاری و دوستی با آقای کیارستمی هم داشتم،
گاهی برای اینکه یه چکشکاری کنم، یه تاییدی بگیرم، مثلا با هم کار میکردیم، گفتم آقا این کار اشتباه نبوده کردن، این دوتا رو موازی رفتم جلو. گفت مگه من اگه الان عکاسی میکنم یا کار سینما میکنم کدومش داره به کدومش کمک میکنه؟ هرچی تأثیر از این دارم مطمئنم. و باز بارقه‌های تشویق داشتم که اینا رو خیلی شانسای دیگه هم داشتم. من تو دانشگاه استاد بزرگی داشتم به نام استاد محمد ابراهیم جعفری، همه میشناسنش که این آدم چقدر آدم بزرگ، شیدا و عارف زمان خودش بود و بی‌پروا سعی میکرد که تو دلت رو تو قفس نذاری یا به اصطلاح امروز سانسور نکنی. هر کاری دوست داری بکن با رعایت چیزایی که بلدی. همش سعی شد که مثالی که تو زدی، این بزرگان که رأسشون آقای علیزاده تمام مکاتب کلاسیک رو گذرانده بودن و رسیده بودن به یه انتخابی که الان من با این نگرش این قضیه رو ادامه بدم. هر کسی به نوعی که من سر راهان قرار گرفت با این روی کرد بوده، یعنی همه ریشه هاشون در هویتشون بوده. آقای کیارستمی، آقای محمد ابراهیم جعفری و هر کدوم اینا بودن. میگم رأسش و شاید زمان گستره بیشتریش رو من این شانس داشتم که آقای علیزاده باشم، از ایشون یاد بگیرم و خیلی مسائل رو بفهمم. ولی شما تو هر جای دنیا نگاه میکنی هم همین جور بوده. پیکاسو تمام مبانی کلاسیک رو گذرون که بعد ارائه یک زبان و رویش جدیدی رو داد که شد سبکش و شد شیوهی که بقیه هم دنبالش رفتن. یک جا تصمیم گرفتم این لذت رو به کمال ترجیح بدم، حالشو ببرم. الان اینو حال میکنن، بذاریم لذتشو ببریم. اینو دوست دارم کار کنم، اینو لذتشو ببرم. گرافیک رو دوست دارم کار کنم، از پروسه در لحظهش لذتشو ببرم و سعی کنم تا جایی که میشه به اصولش وفادار باشم تا جایی که میتونم. میگم من مخصوصا این رو نمیگم که تا جایی که باشم. معنای لغوی آماتور تا لحظه مرگم هم خودم آماتور میدونم، چون از تجربه کردن اصلا هراس ندارم که به لذتش میارزه تا مانیفست بدم بگم این حرف مطلقه. هیچ چی اصلا به عنوان مطلق وجود نداره، ولی میتونم بگم که حرفای مطلق رو هم دیدم و ازش بهره گرفتم. بعد اتفاقات جالبی میفته، مثلا با لحظاتی که باعث شکلگیری همین کانسپت گروه نور شد با کریستوف. البته گروه نور رو سالیان سال قبل کریستوف تشکیلش داده بود، حالا نه خیلی سال، شاید 2-3 سال قبل از این که به این شکل کار کنیم و اصولا ایده پردازیش در تقارب و همنشینی موسیقی قرون وسطا با هویت موسیقی کهن پارسی، نه فقط لزوما موسیقی ایرانی یا موسیقی نواحی، یه تحقیقاتی کرده بود، یه تجربه‌ای کرده بود و ایده اولیش این بود که بیاد این آوازهای قرون وسطایی رو در اماکن ایران اجرا کنه که مستندی ساخت. بله. آرته پخش کرد، بهمن کیارستمی کارگردانش کرده بود. و بعد از این یه اتفاق در یک مهمونی افتاد که با خونه کریستوف بودیم، داشت یکی از کانتیگاسای قرون وسطایی رو میخوند. گفتن این دشتی ماست و ساز نداشت. کریستوف که تنبور کنار شومینه‌اش بود، برداشتم من کوک کردم و شروع کردم ملودی دشتیه رو زدن. برامون جالب شد، یعنی شاید مثلا این که بشه اتفاقی در این حالت چیزش بکنن، نه حالا اتفاقی، منم شاید مثلا این که قشنگ چیزه، خب چرا اینو رو پرده نگیریم و اینا. این شد کانتیگاس سانتا ماریا که ترک اول آلبوم آلبا شد. دوست نازنینم مصطفی محمودی هم بسیار ایده درخشانی از موسیقی کردی وارد این قضیه کرده بود. قبلش با کریستوف کار کرده بود، یکی دو تا مسائل تکخان بود. بله هم تکخان بود، هم خیلی از ملودی پردازیایی که ریشه به موسیقی کردی داشت اصلا ایده هاشو مصطفی آورد توی کار. ولی بعدن که یهو ساز اومد داخل و من هر ایده های از موسیقی ایرانی آوردم، کاملا یه کنسرسیون شد. شاید اگه قرار بود که من خیلی کادر نگاهم به موسیقی ایرانی بود، جسارت رو پیدا نمی‌کنه. خیلی نکته جالبی داری میگی که ما تو نوجوانی و اول جوانی تو دوره همیای خودمون یه سری ماجراجویی‌هایی رو داشتیم، دنبال می‌کردیم، انجام میدادیم. اومدی جلوتر با یه سری آدم‌هایی که چند پتانسیلی بودن، مثلا یکی کیارستمی که
جمله‌ای که گفتی منو یاد یکی از جمله‌های خودشم انداخت، چون توی مصاحبه‌ای قشنگ میگه که باید تا آخر عمر آماتور تو زندگی کنی. بعد مصاحبه کننده میپرسه منظورت چیه از آماتور زندگی کردن؟ میگه که یعنی اصلا فکر نکنی تو چیزی حرفه‌ای شدی، چون اگر فکر کنی حرفه‌ای شدی دیگه نمیتونی بری کارهای جدید، تجربه‌های جدید، ماجراجویی‌های جدید انجام بدی. با آدم‌های از این جنس که همزمان توی عالم سینما، توی عالم عکاسی، توی عالم شعر، توی عالم گرافیک داشتن فعالیت میکردن، دمخور شدی، پیش اومدی، کار کردی، حتی ترسه از این که بخوای کارهایی و میان رشته‌ای انجام بدی، بیای اون ماجراجویی که مثلا تو گرافیک داشتی انجام میدادی و حالا بیاری تو دل تصویر، حالا بیاری تو دل صدا، تو سازبندی ها، به تو یه شجاعتی رو داده که حتی در لحظه توی یه مهمونی یک ایده‌ای به ذهنت میرسه، نیای اون ایده رو به قول خودت سانسور کنی، بری شروع کنی ماجراجویی کردن، تجربه کردنش. و این خیلی به نظرم نکته کلیدی و جالبیه که آدم‌ها فرصت مشاهده و مکاشفه به خودشون بدن. میدین برام جالب حرفتو قطع میکنم چیه؟ وقتی ما این تجربه ها رو کردیم با تایید کننده هاش روبرو شد. یعنی کسی نگفتش که این یک چیز گذراست یا یک چیز هشل هفتیست و چیز حجویست. در زمینه کار موسیقی که در راجب نور ما تجربهشو کردیم، انقدر برای آقای علیزاده جذاب بود که این کار اتفاق افتاد که اصلا مقدمه آلبوم آقای علیزاده نوشتن و شاید یکی از اولین همکاری‌های جدی که با صبا تونستیم داشته باشیم سالیان سال. صبا که بچه بوده اون موقع. آره دیگه، ولی نوازنده کمانچه آلوا بود دیگه. نه بابا. آره. و صبا ما هم تجربه داشتیم، سفر با آقای علیزاده در گروه هم‌آوایان رفته بودیم، خیلی زود به این بستر حرفه‌ای رسید صبا. ولی خب این یعنی که تو میفهمیدی که پس نه، اینی که آقای کیارستمی میگه عاشق دنیای کودکیه، چون کودک خراب کردن نمیترسه. ببین باز این که میگم من جسارت داشتم، اینا همش توش ادعاست. من همیشه از این ادعا پرهیز دارم. گاهی سعی میکنم حتی جایی وایسم که یه کاری رو راه بندازی. من اگه بدونم حسین داره این مسیر رو میره، بتونم 4 قدم کولش رو حمل کنم یا بتونم فلان جا فلان کمک رو بکنم، برای من شراکت در این انجام کاره و همین راضی میکنه تا اینکه قرار باشه که بنیادی رو بخوام ادعا کنم به عنوان اصل هنر وسط بذارم و بد نشه. هیچ مثال و قضاوتی هم در رابطه با کارهای جاری نمیکنم. آدمایی که دیدم هم همینجور بودن. مسعود معصومی، بعد برین راجبش بخونین، سوال کنین، ببینین این آدم قلبش عین قلب گنجشک بود. صداقتش صداقت فوق‌العاده خالص و زلالی. یه مثال دارم که یه دفعه توی گالری لورکا دوست گرافیست تازه به تریبون رسیده اومد و من فقط شاهد بودم، یعنی چیزی نداشتم و مسعود صراحت کلامی که داشت ویرانت میکرد یه لحظه. یعنی اون یه چیزی میگفت بهت که حالا میشد اینجا اینو نگی، ولی بعد که فکر میکردی مثل مربی کنار زمین همه بزرگا اینا دارن. یعنی این اتفاق رو برات ایجاد میکنه که تو تلنگره رو بهت بزنه. وقتی میفهمی خیلی تو فضای هرز گردی نیفت، به هدایتت کنم به یه مسیری که این مسیر رو بتونی ببری جلو. به یه دوستی که از بهترین رسید بعد مسعود گفتش که حالا خیلی برام سخته این چیزا تکرار کردن، آقا یه زن دیگه بهتره دیگه کار نکنه دیگه، مثلا چیز شدن. مسعود هیچ وقت یادم نمیره یه در جعبه شیرینه رو برداشت انداخت جلوش، گفت یه دایره بکش برای من رو این در. بعد گفتش که چی میگی تو؟ گفتم یه دایره بکشین خود کن، یه دایره بکش سر ته دایرت به هم برس. که اولش خیلی امتناع کرده، بعد کشید و نرسید و حالا اون استراغه هم داشت. گفت حالا همه رو باید بوق بذاره آدم روش. گفت تو چطوری به خودت اجازه میدی پشت سر مرتضی اینطوری حرف بزنی؟ میدونی ما یه سری چیزامون یادمون میره که کیا کجا بودن، کیا چی کار کردن، کیا برای ما چه چیزایی رو ایجاد کردن که تو الان رو اون پله وایسادی. این پله 40 گذاشتن که تو داری 41 رو میری بالا. اگر 41 رو بری بالا، چون
و همه اداشو در میارن. خیلی ادای یه چیزی رو در میارن به اسم نوآوری، در حالی که اصلا این اتفاقی نیست. ولی چون من عین این رو در کسای دیگه هم دیدم، کسی مثل رضا عابدینی که همه هویت رو میشناسه، هم به ابزار کارش مسلطه، هم کاملا بزرگان بهش ایمان دارن و حرمت بزرگان رو به جا آورده است که رضا عابدین. خیلی من بخشی گرافیکو دارم میگم، رضا خیلی چیزا رو خرق عادت کرد و مرزا رو شکوند و شیوایی رو ایجاد کرد. نمیشه بگیم که چیز نبوده، ولی وقتی نگاه میکنم یک امنیتی رو به راهبرش داده و اونا تشویقش کردن و تو این راه ها همکاری ها رو براش راحت کردن، همراهی ها رو براش راحت کردن. این همنشینیه، این شاگردی کردن حتی چی داشته بهت اضافه میکرده؟ کمکت میکرده که محکمتر قدم برداری؟ داشته زیرساختت رو قوی تر میکرده؟ داشته بهت قوت قلب میداده برای اینکه تو اون مسیری که برای خودت داری انتخاب میکنی شجاعت بیشتر داشته باشی؟ ببین میشه گفت همش. ببین تو وقتی یه چیزایی رو یاد میگیری و تو دفترچه یادداشت ذهنت این تجارب رو یادداشت میکنی، یه جایی به کار میگیریش دیگه. ببین تو یه راههایی رو داری خودت کلنجار میری، مسیر رو کوتاه‌تر میکرده برات؟ آره خیلی زیاد. و من چون این چیز رو داشتم و حالا جدیدن یه ویدیو وایرال شده از آقای کیارستمی من دیدن که آقای فرهادی اینا نشستن یه جلسه گرافیک، میگه گرافیست همه چیز رو بلده، یکم نجاری میدونه، یکم نمیدونم. با آقای امرالله فرهادی نشسته بودن، داشتن ویدیو از یه ورکشاپ هایی که اون موقع فکر کنم در مؤسسه ویژه برگزار میشه و راجع به آثار خودش حرف میزنه. ببین واقعیت اینه که تو وقتی که چند وجهی برای اجرا وارد یه موضوعی میشی، نمیشه یه سری راجع به یه چیزای ندونی، به خصوص که فضول هم باشی، کنجکاو هم باشی. یه خود باید تدوین بدونی، یه خود باید بدونی که تو چاپ چه اتفاقی برای کار کاغذ میافته، یک خورده باید راجع به این جریانات بتونی اهل بخیه باشی، همه چیز رو بلد باشی. حالا من اسامی آدمای بزرگ رو بردیم، معلومه تجربیاتشون که تو 10 ساعت وقت میذاری میای مثلا با یه حرکت چیز میکردیم. من یادم توی یه کلاس طراحیمون تو دانشگاه از صبح تا ساعت 12:30 درگیر یه ساخت یه پورتره بودیم. آقای محمد ابراهیم جعفری اومد سر کار من با اینجای انگشتش یه حرکتی زغالا رو عوض کرد، تمام هر پورتره در اومد. خیلی از این مثالا من زیادی نه. هیچ وقت تو 100 بارم این کارو بکنی این دست 1000 راه نرفتهش رفته. خب این شانس نیست که تو این تجربه رو ببینی. من چند وقت پیش داشتم برای که دوستان تعریف کردن، یه بار توی عکاسی شیرالات تو لورکا از صبح ساعت 8:30 صبح، اون موقع ها دیجیتال نبود پروژه که تو نتیجه کارتو ببینی، اسلاید تختی بود که تو تحریم برای ظهورش هم کلی هزینه باید میدی، یک شات وقت داشتی بگیری، 13x18 با دوربین سینار باید گرفته میشه که بتونی تو اینو لارج فرمت چاپ کنی. و شرکت مگاپس اولین لیتوگرافی دیجیتال بود، اومده بود تو میلان. ما از صبح درگیر بودیم، یک شیر ظرفشویی قرار بود عکاسی بشه. هر کاری میکردیم دوربین تو رفله بود توی این شیرالات. حیزی‌ها را تغییر داد، نورا تغییر کرد، مثلا 10 تا 7-8 تا از هر کی که توی این استودیو بود با این ور رفت. مسعود معصومی نزدیکای ظهر اومد، خیلی کول و ریلکس، گفت چیکار دارین میکنین؟ گفتم آقا درگیر اینی در نمیاد. گفت آخه این تمامه بگیری. یعنی واقعا شاید 7-8 ساعت رو نمیگم 30 ثانیه 1 دقیقه با تنظیم کردن و تغییر زاویه دوربین حجم این همه رفله ها از بین رفت. اینها وردیم کالک آویزون کردیم، اصلا باکس درست شد برای این قضیه. باز لنز یه سوراخ گذاشتیم توی باکس که از تو کالک فقط لنز باشه، با خال لنز رو بود. اون موقع هم نمیشد که با استمپ فتوشاپ پاکش کنی، که یا با ایربراش باید پاک میکردی یا چیز میکردی و اصلا رو اسلاید که میکنن. و منظورم اینه از این قسم تجارب خیلی زیاد میتونی استفاده کنی و اینا میمونه گوش ذهن آدم. بچهای جدید سختشونه بخوام برن کارآموزی حتی کنن، چه برسه مثلا دانش آموزی و
کار کردن مجانی برای کسی. خودت چه ویژگی داشتی که میتونستی کنار این آدما وایسی ادامه بدی و یاد بگیری ازشون؟ ببین نمیدونم، شاید تربیت زندگی که داشتیم این بود که در حرمت‌ها به پیشکسوت همیشه پیشکسوت و همیشه منشأی از خیر و امکانی است که تو بتونی برای نمو خودت استفاده کنی. شاید ریشه در تربیتی بوده داشتیم و حرف بزرگتر برامون ملاک بوده. ولی خب بزرگانی هم بودن که خیلی اشتباهاتی رو کردن و اون اشتباهات رو سعی کردی نکنی. من مثلا میدونی مسئله چیه؟ مسئله اینی که راجع به جوونا میگی، خیلی‌ها نگرانن، میگن که جوونا دیگه این حوصله رو ندارن، به اون عمق نزدیک نمیشن که بخوان یه کاری رو انجام بدن. من فکر کنم گذراست و تقصیر ما و شتاب فضای مجازیه که این عمق رو کم کرده. خیلی طول میکشید که شما یک اثر ساده هنریت به نتیجه برسه. ببین شما یه لوگو وقتی اون موقع با راپید طراحی میکردی، میخواستی با راپید مثلا 1 یا 1.2 توش رو پر کنی و یه دست پر کنی، یه روز طول میکشید. الان یه دایره مشکی میکشی تو ایلوستریتور. بله. اصلا چیز نداره. همه بزرگان هنر نسبت به این شتاب تکنولوژی این واهمه رو دارن که عمق در هنر کمتر میشه. توی این فیلم دوست عزیزمون وحید حسینی که از یه پورتری از استاد شیوا ساخته، قباد شیوا ساخته، یه جمله کلیدی آقای شیوا اون تو میگه که برید طراحی کار کنید. اگر نگه همه چیتون به کامپیوتر وصل باشه، برق که بره هنرتون هم رفته. بدونی هیچ چیزی از درون نمیتابه. این هم باعث شده اونا این جسارت رو بدون اینکه بخوام توضیح بدن داشته باشن و اتفاقات عجیبی رو این جوانا دارن ایجاد میکنن. یعنی این جوانایی که الان تو فکر میکنی که تن نمیدن، اصلشون اینه که میخوام وقتشون تلف نشه. نه در دفاع از این ایده. میگم ممکنه یه تبعاتی داشته باشه، کار به عمق نرسه، ولی میگه وقتم چرا تلف کنم؟ چرا اینجا بشینم مثلا فلان کار رو بکنم؟ اون چیزی که باید بهم داده شه. برای همینم حق طلبیشون با نسل تو با نسل من فرق داره. حقشونو خیلی تو د پوینترن، دقیق میدونه دنبال چیه. میخواد سوال بپرسه. خیلی نکته جالبی داری میگه. حتی سوالم میخوام بپرسن نمیان مثلا بگم من اگر بخوام فلان کار رو کنم چیکار کنم. میاد میگه تو فلان چیز فلان جا فلان مشکل رو دارم، اینو چطوری حل کنم. اونی که دنبالشه البته چون از اون جنس هم آدم وجود داره. نکته خیلی جالبی رو داری میگی. یکی از ویژگی‌های جالبی هم که من از دور که نگاه میکنم متوجهش میشم، تو پشت انجام شدن یه سری پروژه ها هم قرار گرفتی. انگار مثلا اون مسیری که طی کردی تو فضای کار حرفه‌ای، کار تیمی انجام دادن، به قول معروف لید کردن، مدیریت پروژه انجام دادن، باعث شده کمکت کنه که بتونی حتی پروژه های موسیقی هم از لحاظ اجرایی توانمندی و مهارت درش کسب کنی. نمیدونم، خودم خیلی به این فکر نکردم، ولی چون برام این جالب بوده وقتی که به هر حال من تو بخش گرافیک بیشتر گرافیک تجاری کار کردم. اتفاقا برخلاف این که تجربه‌ای که از ثبت شده انگار تو بسترهای فرهنگی رو جلد کاور آلبوم ها یا پوسترهای اجراها اینا بوده، بیشتر کارهام کارهای تجاری بوده و من در اصل مثلا مدیر برندایی مثل لگو در طول فاصله‌های مختلف، برندهای مختلف استیشنری مثل استدلر، آرتلاین و بقیه کارهای دیگه، آیگه، ویرپول، دورانی به کار برندینگ کالایی چیز کردم. یعنی این رو در تجربه آموختم و پروژه لیسانس و یه بخشی از کار فوق لیسانس هم کاربرد گرافیک در تبلیغات تجاری بود. و من یادمه که اون موقع زنده یاد استاد کاتوزیان استاد من بود و آقای فرهادی، امرالله فرهادی، جفت استاد راهنماهای چیزم بودن و من همزمان با اینکه دانشجو بودم کار موز دول رو هم میکردم. تبلیغات موز دول رو تبلیغات چیز شهریش هم دستم. انقدر ما تو اون تیمی کار کرده بودیم موز دول که یه کاراکتری که پسرکی که موز بغلش بود تو خیابونا بود رو
خود دولت آمریکا ازمون خواست که این کاراکترها رو بهشون بدیم. هادی فرهانی دوست گرافیستمون، اون دوست کاریکاتوریست درجه یکمون، اون رو به یک انجامی رسون. شکل‌های مختلفی از این کاراکتر داشتیم که همینجوری تو دفتر اسمشو گذاشته بودیم عبدال. نوشتن اونجا، یه واشنگتن پست گزارشی از ایران تهیه کرده بود به عنوان جهش برندهای خارجی در ایران. توی صفحه اولش این عکس گذاشته شد، بیلبورد موزه دول رو گذاشته بودن. دول گفته بود که اینو بفرستیم. گفتم آقا این کاراکتر رو میفرستیم که اگه خواستین شما برای. خب خیلی 21 سالم بود و خیلی تجربه یه چیزی بود برام. اینجا که تو مجبوری به فصل، به زمان، به قبل از لانچ پروداکت و به هزاران دیتیل خودت شد با تقویم کار چیزت کنی، یه امکاناتی برای من آورد که زمان بزرگترین گوهر باشه در هر پروژه. همزمان باهاش که مثلا یه کاری که در زمینه موسیقی فیلم، در کار اجرا و ضبطش اینا قرار می‌گرفتیم، یا تجربه‌ای که خودم مثلا خیلی تجربی برای موسیقی تئاتر کردم یا برای موسیقی فیلم مستند کردم، اینا همش تو منوط میشی تو یک بازه زمانی اینو مدیریتش کنی و بتونی چیز کنی. سعی کردم تو این قضیه و به علت لطفی که دارن تمام دوستان و نزدیکان این اعتماد رو میکنن، این رو مدیریتش رو سعی کردم بتونم انجام بدم. برای همین آره توش از تجربه های این توی این کار، از تجربه های اون توی اون کار استفاده های چیزی شده دیگه. ایناست که میگم که تو جعبه ابزارت، این کشکول درویشیت پر از این تجربه هاست که خورد خورد گرفتی، هر از چنگاهی یه سرچ میکنی یا هری بالا. یه جایی هم تجربه ممکنه در تضاد با هم باشه. مثلا توی اون کار تجاری که داری مثال میزنی یا توی کار طراحی گرافیک، تو خیلی زودتر به نتیجه میرسی، به خروجی میرسی و خروجیت رو حتی میتونی ببینی. اصلا قبول ندارم. ولی توی آلبوم موسیقی اصلا قبول ندارم. بذار بگم نکته‌مو. بی خودی داری مجزاش کن. ببین دیسیپلین آخه نه، سری رسیدن. ببین مثلا 3 ماه داری سری دارم میگم. ببین بخش خلق یه بخش دیگه است. تو ایده پردازش شده. ببین اصلا تو فرض کن فیلم نامه نوشته میشه، دکوپاژ میشه، دراماتورژی میشه، فلان میشه. وقتی میگن فیلم برداری میگن 2 ماه وقت فیلم برداری داری. من مدیریت این بازه زمانی رو دارم میگم. من بخش خلقش نمیگم. چون خودت هم مثالی که زدی گفتی کنار پروژه. آره. من بخش خلقش اصلا نمیتونی تعیین کنی. دولت آن است که بی خونه دل آید به کنار. یهو دیدی یه لحظه یه ایده در اومد، یهو میبینی یه لحظه مثلا ایده اصلا ایجاد نشد، اصلا سالها باش کنجر می‌داره. ما تو کار تجاری مثلا پروژه‌ای یا نداریم که چند سال تو رو درگیر خودش نگه داره. با معضلاتی که الان اقتصاد ایران داره، با معضلاتی که مسائل اجرایی در ایران داره، به قول شما خارجی‌ها پستپون شدن و تعویق کارا اصلا باعث میشه که کل سازوکارت به هم بخوره و اونجا تو با یک مکانیزمی طرفی که اگر که عایدی ورودی تأثیر کار تبلیغات، بخش مارکتینگ نیاد تو مجموعه فلج میشه و نمیشه بعضی چیزا رو برد جلو. خیلی تکنیکی و با سیاست اونجا کارت پیچیده میشه. ببین میدونی رانندگی تو آسفالت با رانندگی تو جاده خاکی 2 تا مبحث جداست. تو هر جفتشو باید بلد باشی. ما داریم تو ماسه رانندگی میکنیم تو ایران، یعنی بوکس ثبات میکنی، میمونه چقدر گاز بدی یه جا، چقدر گاز ندی، چه جوری بتونی گردنه رو رد کنی. اینا مسائلیه که واقعا به تجربه نیاز داره. الان یه پروژه‌ای رو همین چند وقت پیش منتشر کردید با علیزاده، فکر کنم 3 سال 4 سال درگیر بودید تا به خروجیه برای انتشار رسیده. تازه هنوز من فکر میکنم 1-2 سال باز درگیریتون باهاش ادامه خواهد داشت، بردن، نشون دادن، اجراش رو گذاشتن، روش مانور دادن. خب تو داری مثلا 6 سال 7 سال برای یه پروژه این مدلی زمان میذاری، 4 سال طول میکشه تا نتیجهش رو بتونی به بقیه نشون بدی، چون نشون دادن خود خروجی داره تو رو تشویق میکنه. تو صحبت خودت اشاره هم داشتی وقتی فلان بزرگان میومدن خروجی رو میدیدن تشویق میکردن، ما نترسر داشتیم پیش میرفتیم. ولی توی مثلا فضای تجاری و تبلیغاتی چون خیلی به قول خودت باید اتفاق بیفته، ببینن نتیجه میده، نتیجهش برمیگرده توی سازمان که بخوان ادامش بدن، این کوتاهه. تو عادت میکنی تو این حوزه که سریعتر بازخورد بگیری، سریعتر بیای
A/B تستش رو انجام بدی، تغییر و تحول درش ایجاد کنی تا به خروجی برسه. اینجا 3 سال 4 سال زمان میبره. این دوتا در تضاد با هم نی؟ تو رو تو این بخش اینجا صبر زیاد میخواد، اینجا عملگرایی زیاد و سرعت عمل بالا میخواد. این دوتا در تضاد نیست با هم؟ ببین البته تو از این طرف در قبال یک کار شورت ترم، یک کار لانگ ترم رو داریم مثال میزنیم که اصلا یه مثال خاصی است. این پروژه دستگاه‌های موسیقی ایرانی استاد علیزاده چون پروژه خاصی بود که برای بابت اون هم الان بهت میتونم یه توضیح بدم که اون هم یه سری خرق عادت‌های موجود تولید را اصلا شکست. به چه دلیل؟ ببین صحبت اول ما که رجعت میکنم بهش این که ما خوشبختانه این شانس رو داشتم که با آدمای بزرگی بتونم هم نشین باشم. یکی از دیسیپلینه ترین آدم‌هایی که میتونی رو کره زمین پیدا کنه آقای علیزاده است. در زمانی که کاری قراره تألیف بشه و اون کار قراره اجرا، تمرین و به آفرینش برسه، تو یه موقع هستش که کار آفریده شده، خلق شده، تو مجری اون کار میشی. یه موقع هستی که در زمان آفرینش مثل موسیقی فیلم ها در کنار این خلاقیتی، درست مثل جراحی که بالا سر عمل جراحیه و تو باید به عنوان اسیستان مثلا فلان ابزار رو در لحظه بدون فوت وقت در اختیارش قرار بدی. ما یاد گرفتیم این دیسیپلینا. آقای علیزاده میتونی تو با هر کدوم از قرارها باهاش ساعتتو تنظیم کنی. سر وقت شارپ و دقیق و اون زمان با کمترین پرت زمانی. تو داری این یک سرمایه است از به عنوان زمان که ممکنه از بین بره. به هر حال تو این مکتب با این دیسیپلین در خلاقانه ترین شق هنر که موسیقیه و در موسیقی ایرانی من این دیسیپلین رو دیدم و کار کرده و دیدم آقای علیزاده چجوری این قضیه رو مدیریت کرد و تو اینجا پرورش پیدا کردم. یاد گرفتم که چی کار کنیم. ما همه بچه‌ها فکر میکنن کار هنری اینه که تا لنگ زور بخوابی یا مثلا از اون طرف دیرتر پاشی، هر چقدر طول بکشه دیگه مثلا اصلا حال داد این کار. اصلا این کلمه نمی گنجه در کار اجرایی. این شم راوتومی، این شم کاری که از بخش گرافیک و تبلیغات داشتم و میتونستم این مدیریت رو بکنم، این امکان رو داد که این زبون رو میشناسم اینا رو هم بتونم کنار هم بچینم. در رابطه با کار دستگاهی موسیقی ایرانی که اصلا میشه 10 ساعت حرف زد، یکی از عظیمترین پروژه های اجرایی بود انجام شده با اصراری هم که از فرهنگ و منش آقای علیزاده داریم که در دایره استقلال و به صورت مستقل می‌خواست این کار انجام بشه. کار میتونست اصلا سخت هم پیش بره ولی اصلا ما هیچ کدوم در بدترین دوران شرایط مملکت، چه لحاظ اقتصادی چه لحاظ بیماری کرونا و همه این مسائل که بارها تو همه جا راجبش صحبت شده کردیم، این پروژه جلو رفت. این مجموعه رو اصلا راجب چی داریم صحبت میکنیم؟ این یک مجموعه تدوین شده و تألیف شده توسط آقای علیزاده بر مبنای موسیقی دستگاهی ایرانیه ولی روایت ایشونه و همه آهنگسازی شده و حتی آوازها به تألیف ایشونه. بذار من کمیش رو اول بگم بعد راجع به کیفی صحبت کنم. 13 جلد کتاب، تمام نوت نویسی پارت های مختلف این کتاب که ردیف آوازی و ردیف سازی کنار هم نشینی کردن، تألیف شده، چاپ شده و کار شده همزمان که دوستان عزیزی دیگری در این زمینه توی کار کمک کردن. خانم پولادیان دستیاری آقای علیزاده بودن که نوتا رو نوشتن و کتابا غلطگیری شد و بخش تألیف کتابیش رفت جلو و 13 ساعت موسیقی 17 تا CD شد. 302 ترک موسیقی. شما وقتی که میخوای صحبت کنید برای پروداکشن یه 302 ترک موسیقی، الان به طور نورمال به هر آهنگسازی تو برگردی بگی که یه آلبوم چقدر طول میکشه یا هر تهیه کننده و یه استانداردی داره برای هر دقیقه دیگه. آره دیگه، نورمال مثل شماها بگیم که آقا مثلا برای تولید محتوای تصویری برای فضای مجازی این رو داره، اصلا بر اساس دقیقه حتی سریال سازی میکنن دیگه. یعنی یه متریه که از این کمتر یا بیشتر پروداکشن تأثیر میذاره. ببین شما برای 6 ترک که مینیمم یک آلبوم موسیقیه، برای اینکه شما این کار تألیف بشه، تمرین بشه، ضبط بشه، بعد از ضبط میکس، مستر و چیز بشه، حداقل بین 8 ماه تا 1 سال وقت برای آلبوم بخواین. نمیگیریم 6 ماه.
از این کمتر اصلا امکان نداره، نمیشه. یعنی پروداکشنش وقت میبره. پروداکشن 30 دقیقه‌ای. آره ما 13 دستگاه و آواز موسیقی بود، شور و ماهور و همایون و نوا و سگاه و راستپژگاه و متعلقات شور، مثل بیت کرد، بیت ترک، افشاری، دشتی، ابوعطا، آواز بیت اصفهان که از مشتقات دستگاه همایونه. ما 13 آلبوم داشتیم. وقتی که آقای علیزاده اینو صحبت کردن و برنامه‌ش رو ریختیم که بخواستیم کار اجرا شه، هر آلبوم رو ما در 1 ماه با 10 جلسه تمرین و 3 جلسه ضبط به صورت لایو ضبط کردیم. یعنی گروه با هم تو استودیو زدن. این همون دیسیپلینیه که میگی بله. یعنی از قبل نشستید تو برنامه ریزی تولید در آوردید که بله. ما 13 بله. ماه باید زمان بذاریم، تو هر ماه 10 جلسه تمرینی، 3 جلسه ضبط. 3 جلسه ضبط. 2 تا اتفاق داشت تو این آلبوم میافتاد و اون اینه که شما روح موسیقی ایرانی که در کارهای قدیمی گوش میکنی اینه که آنسامبل موسیقی ایرانی کنار هم میشینن اجرا میکنن. بله زندان توست. هم اللحاظ آکوستیک صداهای سازها در هم دیگه تنیده میشه و ارتباط چشمی و نفسی نوازنده ها با هم به اثر یه روح دیگه میده. در حالی که الان مرسوم شده که لاین تک ترک گرفته میشه، ضبط میشه. سخت‌تر هم از صدا برداری، خیلی پیچیده تر میشه. یه مقداری میبینی که روح چیز گرفته میشه، کار تمیز شسته رفته ترتمیز میشه، ولی مکانیکی تر از یه کاری که اینطوری به صورت لایو ضبط شده باشه صدا میده. این الان در دنیام داره چندین سال دوباره برمیگرده به قضیه لایو ریکوردینگ. یعنی گروه‌هایی مثل پینک فلوید و کمل و نمیدونم تمام این گروه‌های پروگرسیو راکی که امکان اینو دارن بتونن مولتی ترک ضبط کنن، باز لایو ریکوردینگ میکنن، چون اتفاقات لحظه میتونه خیلی اتفاقات جالبی به خصوص بخشای بداهه بندازه. البته که این کار تدوین شده بود، همش نوشته شده بود و یه بخشایی رو ما تک نوازی، 2 نوازی، 3 نوازی داشتیم. یه بخشایی هم گروه بود که تیپیکال در هر سشن ضبطمون یک آنسامبل موسیقی ایرانی داشتیم. من یه سوال برام ایجاد شد، ببخشید صحبتم قطع می‌کنم. نوشته شده بود، آماده بود 13 ماه. بله. اون چقدر طول کشیده بود؟ حالا اونم بعد برمیگردم. من گفتم بذار راجب کمیش میگم، بعد راجب کیفیش. اصل جریان اینه، حالا برای اینکه برات بازش کنم، این که برای تألیف این ردیف این دستگاه‌های موسیقی ایران از خیلی وقت پیش با آقای علیزاده همراه بوده، ولی فرصت‌ها و کارهای جاری، اجراها، ضبط‌ها و نمیدونم کاری که بوده، پرداختن تام به این قضیه رو یه مقدار فرصتشون گذاشته بودم، موکول کرده بودم به یه فراغتی. زمانی که کرونا شروع شد این فرصت پیدا شد و ایشون تألیفش رو شروع کرد. در اصل فکر میکنم یه چیزی هولوش 1 سال تألیف اولیه‌اش طول کشید که این دستگاه‌ها نوشتاراش انجام بشه، صحیح خطاش گرفته بشه، ولی بعد پارالل موازی شد. ما وقتی که شروع کردیم در اواسط 1 سال اندی که ضبط رو شروع کردیم با اون قطعاتی که پروسه نگارش هم حضور داشتی شما؟ نه همه اونا خود آقای علیزاده همه رو نوشتن. نه تو اون بخش اجرایش منظورم نبود، اینکه بدونی در جریان باشی، برنامه ریزی بخوای انجام بدی. آره دیگه، چون اینا موازی شدن با هم و ما تایملاینی رو برای خودمون تعریف کردیم که تو این تایملاین برسه قضیه. در لحظه شما به طور موازی آقای علیزاده هم تألیف دستگاه بعدی رو داشتن، هم تمرین دستگاه بعدترش رو داشتن با یک گروه دیگه، هم ضبط رو با یک گروه دیگه، یعنی یک دستگاه دیگه رو تو استودیو داشتیم و هم میکس و مستر قبلیه رو سر ضبط داشتیم. برای همین ممکن بود 4 تا پروژه متفاوت همزمان، یعنی کار خیلی پرفشاری. آیا گانجارتی مثلا جلوتون میذاشتی؟ به خصوص برای علیزاده بود که من بخش در اصل مدیریت پروژه بخش موسیقی ضبط و نظارت کیفی بخش موسیقاییش بودم که بعد از تمرین تو استودیو بعد میکس و مستر میرفتیم جلو. اون بخش میکس و مستر به خورند هر کدوم از کارا ممکن بود یکم طول بکشه، ولی اون بازه‌ای رو که ما تعریف کردیم که این 1 ماه، اینو دارم میگم که میشد بگیم آقا الان نمیشه، حالا اصلا اینطوری شد. نه، این باید انجام شه. اگر تأخیر یا تعویقی در این افتاد و ما مجبور شدیم 1 ماه رو بندازیم عقب، فقط دلایل دیگری غیر از دلایل گروه بود، مثل در اصل شتابی که بیماری کرونا گرفت و یک کم چیز کرد، یا
بعضی از اتفاقات اجتماعی که افتاد باعث شد که ما مثلا 2-3 ماه این وسطش مجبور شیم که سرعت کند بشه. آره سرعتمون وگرنه اون پیکای دلتا و فلان و اینا رو در مثال می‌زنیم دیگه. ولی خود پروژه این کار عقب نیفتاد که بگیم آقا ما این دستگاه رو نمیشه 4 ماهش کنیم 3 ماهش کنیم چون اینطوریه. خب الان یه سوال، این دیسیپلینه باعث نمیشه کیفیت خلق بیاد پایین؟ تو خودت رو وفادار میخوای نگه داری به برنامه زمانی که چیدی، آیا تاثیر نمیذاره؟ عجله‌ای سری جمع کنی؟ نه اصلا اینطوری نبود. ببین چون حالا نکته جالبه، ما بعضی از این مجموعه ها مثلا هولوش 12 تا 13 ترکن، بعضی از این مجموعه ها 30 ترکن. اینجوری به عنوان وحی منزل نگفتیم 10 جلسه 3 جلسه ضبط، تو اون بازه انجامش میدادیم. مهم انجام دادن اون بازه است. اولا که توانمندترین نوازنده ها کنار این پروژه بودن. ارکستر چند نفره بود؟ ببین ما نزدیک 50 خورده نوازنده و خواننده با این پروژه با ما همکاری کردن، ولی در هر ضبط یک تیپ آنسامبل ایرانی که تار، کمانچه و قیچک، سنتور یا قانو، عود، تارباس و پرکاشن که حالا تنبک یا لزوما دف هست، اینا به صورت لایو آنسامبل در بین 8 تا 10 نفر هر سشن ضبطمون گروه ضبط داشت. تو تمرین هم بودن قاعدتاً 10 جلسه این گروه با هم تمرین کردن و این نوازنده ها اینطوری نبوده که کاری باشه که مثلا 3 نفر 4 نفر درگیر باشن. 10-15 نفر تو استودیو بودن، 4-5 نفرم بیرون استودیو. آره اونجوری حساب کنی 100 نفر درگیر پروژه بودن. یعنی هماهنگ کردن اینو، هماهنگ نگه داشتنشون برای 13 ماه دیگه شد دیگه. یعنی مسئله اینه که وقتی که تو بیفتی و حالا اتفاقی که تو این دور افتاد، پروسه شکلگیری این کار و همه بلاهایی که سرمون اومد توسط وحید حسینی ثبت شده. یه مستندی ساخته، مستند متولی هم هست که کامل نشون میده که چجوری آقای علیزاده رهبری هدایت این کار کرد و بچه‌ها چجوری عاشقانه تو این پروژه هستن، ساز زدن و یاد گرفتن و ساز زدن و اصلا یه فضای دیگه‌ای ایجاد شد برام و ما واقعا نفهمیدیم این دورانه، به خصوص بیماری نسل که خیلی از عزیزانمون هم ممکنه از دست بدیم تو این پروسه، ولی ما یه دستاویزی داشتیم که خیلی بهش متصل بودیم و برامون امید ایجاد میکرد. این اتفاق یک اتفاق بود، ولی همون که بهت گفتم یک ذره نمیتونی بگی از کیفیت ما واداده باشه. یه سوال سختی میخوام بپرسم، جواب دادن واقعا سخته بهش چون تجربهش نکردی نمیدونی. فکر میکنی اگر اون فضای تجاری رو تجربه نکرده بودی میتونستی برسی به نقطه‌ای که یه گروه 100 نفره رو با این برنامه‌ریزی پیچیده و دقیق 13 ماه بتونی کارشون رو برنامه‌ریزی کنی و پیش ببری و مدیریتشون کنی؟ نمیتونم بگم تجربه نمی‌کنه، ولی میدونم که خیلی کمک کرد. یعنی ابزارالاتی در اختیار من قرار داده بود، اون تجربه‌ای که در بستر تجاری پیدا کرده بودم که تو این کار خیلی کمک کرد. ما 13 ماه در اصل که حالا بگیم با اون خلاصی ها 16 ماه شد، فقط ریکوردینگش بود، چون بعدش تمام میکس و مستر رو با صدا بردار ما بالا سر کار بودیم. یک اتفاقی بود که 5-6 ماه هم فکر کنم اونجا درگیر بودید، شاید بیشتر. اگر بگیم اینا موازی رو هم قرار گرفتن، میکس و مسترش هم 2 سال طول کشید. کل این پروسه در حقیقت شد 3.5 سال. یعنی روزی که رونمایی شد قبل نگارش تازه یا با نگارش شد 3.5 سال و بعدش هم خب یه ورژن دیگه از کار داره کار میشه که اونم داریم چیز میکنیم که حالا فعلا مسکوت نگرش میدارم. ولی به هر صورت موضوع این است که دوست عزیزمون حامی حقیقی که صداوردار توانمندی است، میشناسیش حتما، و نوازنده خیلی خوب کلاسیکیه، توی این پروسه طوری جانانه کار کرد که الان یه کارشناس دستگاه‌های موسیقی ایرانه و به راحتی گوشه‌های دیتیل رو برای تشخیص میده. یه وسط ضبط توی ملودی کار دیگه میگه استاد این نیشابورک نبود، استاد این خاوران نیست، و واقعا درست میگه. ببین گوشش اصلا پرورش پیدا کرد برای موسیقی ایرانی. کانسپت اولی که آقای علیزاده برای این کار داشتن که ما بیایم ردیف طوری باشه که
گوش غیر متخصص هم بتونه گوش کنه. یعنی صرفاً یک چیز کلاسه در که البته که بسیار غنی است برای تدریس و میتونه به عنوان واحدهای تدریسی خیلی پیشرفته روش کار بشه، ولی شما میتونی گوش کنی، چون تنوعی که داریم و اتفاقی که در این ردیف پیش اومده، ردیف آوازی که جدا همیشه تدریس میشده، ردیف سازی که همیشه جدا کار میشده، اینا دوتا کنار هم قرار گرفتن. در این ردیف اشعار برای گوشه های ردیف سروده شده توسط سیروس جمالی عزیزمون که هم آرشیتکت، هم موزیسین، هم شاعر درجه یکیست و همین ارجاعات داره. یعنی شما تو هر شعر اسم گوشه اومده، بسته‌نگار در اون شعری که خونده میشه اومده و خود این میتونه یک عاملی برای ثبت اون در ذهن شما باشه که بگی آقا این شبیه اون چیز بسته‌نگار، پس بسته‌نگار، و این تطابقا رو بکن. رپرتوار اجرایی کامل در هر دستگاه باهاش شاهدین که شما گروه نوازی دارین، تک نوازی دارین، گروه های کوچیک سه نوازی دارین، هر کدوم از قطعات با واریاسیون های مختلف اجرا شدن و یک چیز یک نواختی که فقط با یه تکساز شما 30 قطعه را از یه دستگاه بشنوین ندارین و قطعاتی که براش تدوین شده مثل پیش درآمد، چهار مضراب، رنگ، تصنیف به این اضافه شده بر اساس ساختار اصلی ردیف که اینا اصلا توش نیست، که ببینین که این ملودی ها در تصنیف یا در رنگ یا در چهار مضراب چجوری با هم نشینی پیدا می‌کنن. من تا حالا و از وقتی که این کار منتشر شده و در بسترهای مختلف اینو ما روی کرده رو از عام دیدیم، اتفاقا مخاطب غیر متخصصش خیلی براش تعجب بیشتری ایجاد شد که این تابوئه شکسته شد و من میتونم به این هویت بدون ترس نزدیک شم و اینکه این وحی منزلی است که نباید دست زده شه بهش رو یه طور دیگه ای باهاش برخورد کنید که بوده قبلا هم. یعنی شما روایت خودت رو از این ساختاری به نام ردیف موسیقی ایرانی همیشه ارائه کردن اساتید بزرگ تاریخ موسیقی، ولی این روایت بروزتری است که بدون اینکه تو ریشه ها رو بخوای ازش بگذری برای یه ترجمه میکنی که نمیگم ساده ولی قابل فهم و درک برای گوش غیر متخصص هم باشه. نکته جالبی رو داریم میگی. اگه بخوام یه مروری باشم اینطوری متوجه شدم توی کار خلاقه میشه اینطوری بهش نگاه کرد، ماجراجویی های بیرونی میتونه نگاه جدیدی رو وارد اون فرآیند خلاقت کنه، حتی اگر توی جنس خلاقیت نباشه میتونه توی مسیر اجرایی به تو امکانی رو اضافه کنه که بتونی کارهای سخت‌تر و پیچیده‌تر رو ممکن‌تر کنی برای خودت. آره، نافی همدیگه نیستن و به همدیگه کمک میکنن. حالا فکر میکنی مهارت مثلا برنامه‌ریزی، لیدرشپ، دیسیپلین داشتن، حتی نه یه خلاقیتی تو حتی یاد میگیری که تو خود برنامه‌ریزی و اجرا هم بیاری که یه کار شدنی بشه. اصلا خلاقیت تو برنامه‌ریزی وجود داشت؟ ببین که بتونید به صورت موازی این کار رو اینطوری پیش ببرید؟ ببین آره، اصل جریان میگم رأسش اینه که من یک بازو اهرم اجرایی بودم و به هر حال هر لحظه این پیشنهادا رو با خود آقای علیزاده چک میکردیم اون چیز رو ایجاد کنیم. ببین اصل جریان خیلی نکته باحالی راجبش صحبت کردی که شتاب باعث نمیشه که اصلا شتاب زدگی در کار ایجاد کنه اینا. اصلا من این قضیه رو با آقای علیزاده گفتم که شما خیالت راحت باشه، فقط تألیفتون بکن. یعنی فکر نکنین که الان هر چیزی که فکر کرده باشی. سعی کردیم که حواشی اجرایی آقای علیزاده رو کمش بکنی و جایی که لازمه خرجش بکنی. اونجایی که باید گروه هدایت کنن، اونجایی که باید نظر کارشناسی روی کار میکس بدن، کارهای گلش رو میکردیم، همه چیشو بولیم جلو این بستر ایجاد بشه. وقتی تو میبینی داری این کمک رو میکنی، یه جایی باید بلد باشی که این سوسپانسو داشته باشی، این انعطاف رو داشته باشی، بتونی که مثلا الان یه هفته شد 2 هفته داشته باشی اون کادر رو. نمیشه خیلی کادر بتون آرمه‌ای رفت جلو، ولی اونجا باید آره یه سری چیزایی پیش اومد که اتفاقاتی افتاد که خیلی نکات با مزه هم بعضی موقع پیش اومده که
یهو با یه ایده خیلی ساده‌ای اصلا گرمون تو میکس باز شد. الان خیلی حضور ذهن ندارم، میگم آقا ولش کن، این مگه مرسوم نیست، اینو الان اگه بخوای فلان کنی چی میشه؟ یا میکردیم راه حل رو سریع پیدا کردیم، نمیشه این کاری کرد و کردیم، رفتیم جلو. و خوشبختانه اتفاقا مثل جیوه اهرم هایی که تو کار اجرایی چیز هستن این خاصیت رو دارن، به هم نزدیک میشن و میشن یک عنصر بزرگتر. حامی هم از این تجربه گرایانگی با تسلط خیلی زیادی که داشت روی زمینه صدا برداری، موسیقی ایرانی هم ریکورد داشت، ولی موسیقی ایرانی در این حد. و ما میگم یه اتفاقات جالبی تو ضبط افتادی که شاید حامی اگه بخواد راجع به این قضیه صحبت کنه، یه مانیفستی برای نحوه صدا برداری سازهای آکوستیک به خصوص ایرانی که خیلی آکوستیک سولیستیه، آکوستیک آنسامبلی نیست. تو به این یه رنگی بدی که نه شخصیت تکنوازیگونه بودنش از بین بره، نه شخصیت همنشینیش کنار سازهای دیگه از بین بره. الان من این توضیح داشتیم دادی، یه تصویر اومد تو ذهنم، گفتم بپرسم ازت، چون زمان پندمی و کرونا داشتی ضبط می‌کردی دیگه، بچه‌ها تو ددروم 10-12 نفر با ماسک میشستن ساز می‌زدن. بله نشستیم ساز. ببین اینه من میگم اصلا یه جنس دیگه ای شد ماجرا. بله و اتفاقم افتاد، حتی ما 3 یا 4 دستگاه خیلی همون کرونا گرفتیم. خود آقای علیزاده، من، خوانندمون مهدی امامی، و به دلیلی که یکی از بچه‌ها نمیدونست کرونا داشت و مجبور شدیم مثلا یکم اون ضبط رو عقب بندازیم، یه جبر باعث شدیم تو. ولی مسئله اینه که همون نگاهی که اصلا حوصله رو تا الان تو هیچ کاری نمیبینه، باید همه چیز سریع به نتیجه برسه، رو ما دوباره تو این تجربه کردیم. سالها بودش از اون جنس. ببین من البته هیچ وقت از تو این قضیه بیرون نیومدم. من یه جورایی ور رفتن با کار برام یه حالت مدیتیشن، زندگی کردن باش. آره دیده بودم کیارستمی میگفتش که میشه کنار مانیتور. پروسه اولی که ما با آقای کیارستمی کار کردیم، کار کتاب عکس‌های نگاتیوش رو، اول نگاتیوها رو اسکن کردیم، بعد خب خیلی رو توش داشت و کامپیوترها اون موقع گازوئیلی بود، یه دونه سیو میزدی بخوای لارشورمت سیو کنی 20 دقیقه یه چایی میخوردیم دیگه تا این سیو تولبار سیو پرشه. بعد این استامپ آقای کیارستمی که پشت مانیتور میدیم، گفت اینو به من یاد بده، خیلی دوست دارم که اینجوری خودم بشینم تو کامپیوتر این پونزا رو این چیزا رو بگیرم. اینا یواش یواش این تبدیل شد به این که خب تو که الان اینو برداشتی بیا عکس عقب‌تر، نمیتونی نردر از این ور برداری اینو بذاری میشیبه، یا بعضی جاها به فوتوکولاژ هم شروع شد یه جای. بعد میگفتم که آقا بعد تو فکر کن مثلا خروجیش میشه پروژه آخر 24 فری. آره دیگه که همش اصلا آره بخش ما بیشتر بخش عکسشون رو بله. که کتاب سفید برفی از کتابی که آقای کیارستمی پهلوی کار کرد تو دفتر ما. این پروسه که تو چجوری این قضیه رو به جای کارمندی تبدیل به لذتش بکنی رو بلدی. چجوری یاد گرفتی؟ ببین تجربه به هم نشون داد. ببین تو میتونی بشینی قور بزنی بابا این چقدر طول میشه فلان، یا بشینی باهاش حال کن. من الان تبدیل به این شده که گاهی موقعی که اعصابم خورده میشینم فایل مرتب میکنم تو کامپیوتر، اینا رو رینیم کنی، اینا رو بذاری، اینا رو کارکردش چیه برای مدیتیشن؟ آره یه حالت مثل چیز پیدا کرده. آلوده شدیم دیگه بعضی اعتیادام اینجوری چیز نداره دیگه. نکته خوبیه داری میگی، همین چیزای ریز. آره بعد ببخشید این کلمه، این که تو زمینه موسیقی تمام بچه‌ها پای کار وای میسن. ببین ما اتفاقاتی تو کار میافتاد، یهو به دلیل یک افت فشار برق منطقه‌ای 4 ساعت برق نداشتیم تو استودیو، هیچکی لب به لب حرف نزد، وایسادیم، بعدش با همون انرژی ادامه دادیم. اصل قضیه اینه که یک محوری به نام عشق همه این کارا رو برات هموار میکنه و ما بیشتر سعی میکنیم که خروجی داشته باشیم تا از این عشق انرژی بگیریم و تو مسیرمون استفاده ازش بکنیم. و بعد که میبینیم اینه که الان یه سری چیزا شنیدنی، یه سری کارا دیدنی، یه سری کارا واقعا فقط به این دلایل پشتشه که وقتی نباشه تو اون ارتباطه رو نمیتونی برقرار کنی بار. و هست کسایی که
گوش میدن به این پروژه میگن میفهمن کارت چیزی اتفاق داده در بستر این همدلی و همدمی که واقعا هدایتش زیر چتر آقای علیزاده صورت گرفت و حالا اصلا این مداهنه نیست. آره میتونم بگم یه روش خاصی برای کارگردانی این بخش دارن با رعایت تمام دیتیلات. ببین ما دوستان خواننده‌ای تو این پروژه داشتیم که یه تجربه‌ای بود که برای اولین بار در همکاری با علیزاده میکرد. همشون اذعان دارن، حداقل میتونم بگم 2-3 تاشون، که ما نکاتی رو در رابطه با تکنیک خوانندگی از حسین علیزاده یاد گرفتیم که از استادای موسیقیمون از بزرگتریناشون یاد نگرفت. یعنی می‌بینی اشراف کارگردانی این قضیه که تو در اصل جونمایه خلاقیت رو نگیری ولی بتونی اون چیزی که میخوای رو از اون بازیگر بکشی بیرون رو میگه که توانه. و اینا همش توی بستر رفاقت، همدمی، گاهی همنشینی‌های آقای علیزاده در کنار دوشک استودیو چیز باشه، طوریه که تو فکر میکنی یه رفیق پلوت نشسته تا کسی که مؤلف و استاد تو رئیس این پروژه است، به جای اینکه این فاصله رو که مرسوم معمولاً به خصوص در موسیقی ما این فاصله رو کم کنه. ولی به موقعش هم کاملا دیسیپلین یک مربی فوق‌العاده متمرکز کنار زمین فوتبال هم دارم و کاملا هم ممکنه از یک واو نگذرن. واژه خوبی رو استفاده کردی، گفتی کارگردان. مثلا کارگردانایی که خودشون فیلمنامه رو می‌نویسن یه قصه‌ای رو دارن تجربه میکنن، کارگردانایی که خودشون مینویسن و نقش هم تو فیلم خودشون بازی میکنن که کاری که اتفاق افتاده. خود آقای علیزاده، حتی خود شما هم فکر کنم تو نوازنده های یه سری از بخشا رو کار کردید. خب یه جنس دیگه دارن تجربه میکنن، یک چیز دیگه ایه. تفاوت این دوتا رو میتونی خودت بگی که زمانی که صرفا فقط اون مهره بیرونی بودی، داشتی مدیریت میکردی، کنار پروژه قرار گرفته بودی، با زمانی که خودت جلو دوربین هم میرفتی به عنوان بازیگر؟ البته که یک لذتی در اون قضیه هست که در این ور نیست، ولی من یه لذتی این ور داشتم که در اون ور و دوتا رو تجربه کردم. و اصولاً وقتی که این پروژه مطرح شد که آقای علیزاده گفتم آقای علیزاده، یعنی صحبت کردیم که یه برنامه‌ریزی براش داشته باشیم، گفتم ترجیح داره من این ور باشه، من کمتر میتونم. شاید میشد که خیلی از دوستانمون هستن که سمت نوازندگی داشتن و حضور داشتن، گفتم من ترجیح داره همش این ور باشم، بعضیاش رو چیز میکنم. و برای این قضیه که من به طور مثال به عنوان نوازنده ستار در دستگاه شور وقتی داشتیم کارو ضبط میکردیم، من در آنسامبل نشستم، ولی چون میدونستم این آنسامبل چجوری دارن اجرا میکنم، بعدن رفتم من روی آنسامبل زدم. حالا اتفاق چجوریه؟ شما وقتی که مولتی ترک ضبط میکنی مثل تایملاین مونتاژت، میگی از اینجا تا اینجا مترونوم داری، تو میتونی دقیق بزنی. ولی وقتی کار یک نفس رهبر داره و خود آقای علیزاده به عنوان نوازنده که در اون گروه حضور داره و اصلا نقش رهبر ارکستر هم دارن، پایان یافتن فرازا جملات، شروع بعد از سکوت فراز بعدی، خیلی قاعدمند به اون مترونوم متریک خشک نیست و یه آزادی تو این داره که اتفاقا همون دلنشینش میکنه. یعنی شما هر اجرای موسیقی رو میبینین که یهو به تمام وجودتون چنگ میزنه، خودشو درگیر این چارچوب‌های قرار دادی مترونومی که تو ریکورد نمیکنه. هر اجرای ریکوردینگ که شما از کیت جرت بشنوین، اصلا تمپوی شروع قطعش تو اون تمپوش ممکنه خیلی کند باشه، بزنی جلو مثلا دقیقه 14-15 شو گوش کنی تندتر شده و تو این مسیر رو نمیفهمی که این تمپو تغییر کرده، فاصله زمانی ها کم شد. این هم برای من چالش داشت، ولی باید میکردم این کار. یعنی خیلی راحت تر بود تو گروه بتونی بزنی. تمرینام رو با گروه میکردم، اونایی که حضور داشتن. ولی به قدر این ور دیتیل های دیگه داشت، ترجیح داشت که من بتونم مثلا این ور رو حساسیت های لازمه‌ای که آقای علیزاده داره رو برآورده کنیم. 2-3 تا ضبط های اول رو ما یه کاری رو که ریکورد میکردیم، یه خواهش میکردیم از آقای علیزاده یه لحظه بیان این ریکورد رو گوش کنید، نقطه نظرشون رو میپرسیدیم و دوباره ایشون مثلا تا یواش یواش
وقتی این اعتماد رو پیدا کردن که پروسه ریکورد داره بر طبق نظرشون جلو میره، سرعت بالاتر رفت. یه مقداری مثلا دستگاهی که اول ریکورد کردن چیزی جفتش لذت خاص خودش و حساسیت و تو این 30 و اندی سال صدها پروژه تجاری، تبلیغاتی، هنری، موسیقیایی، مستقیم، غیر مستقیم، به عنوان نوازنده، به عنوان تو این پروژه چی بود؟ مدیر تولید میشه؟ چی میشه؟ من یادم رفت، مدیر پروژه بخش موسیقی و ناظر کیفی ضبط و چیز بود. تو عناوین مختلف، پوزیشن‌های مختلف. همه کاره هیچ کاره. نه آقا اختیار داری، این چه صحبتیه؟ حضور داشتی. حالا ممکنه آدم‌ها هم ناراحت بشن. میخوام بهت بگم که بیای اولویت بندی کنی، برای طبقه بندی کنی، یه سری‌ها رو تو ذهنت بیاری، اگر دوست نداری اسم ببری، یه سری‌ها رو تو ذهنت بیاری، اینا رو طبقه بندی کنی. من دوست دارم بدونم ویژگی مشترک این ستای اولی چیه که از بین صدها پروژه اول ردیف وای میسه. تو پروژه هایی که تا حالا کار کردی، ببین نزدیکی خاصی، یه علاقه زیادی رو داشته باشی بهشون. ببین خب شاید واقعا بدون هیچ برو برگردی، البته که خب پروژه هایی که با الیزاده چه تو زمینه موسیقی، فیلم، کارهای این تیپی رو با هم در کنارشون بودیم، شاید این پروژه دستگاه موسیقی ایرانی بهترین مثال باشه، هم به دلیل کیفی و کمی خود ظرفیت پروژه، پروداکشن محسوب میشه اگه بخوایم مثلا اصطلاح سینمایی بگیم، زمانی که بد اتفاق افتاد و حتی توی زمان بد زندگی منم بود، یعنی یک مرهمی بود برام که پناه آوردم بهش. این صادقانه بخوام بگم، برخلاف این که مثلا خیلی میتونستم سوار ماجرا باشم، بسیار شکننده بودم، ولی سعی کردم به وسیله این کشتی نجات خودم رو از اون ورطه نجات بدم و باعث بشم اون بحران‌هایی هم که باش مواجه بودم رو با یه سلامتی رد کنم. آره الان در حال حاضر فکر میکنم اولین پروژه این باشه و بعد پروژه هایی که اصولاً حالا در کنار آقای علیزاده انجام شده، هر کدومش یه درس و یه خاطره و یه رنگی گذاشته تو ذهنم، و پروژه هایی که در هرمس انجام شد. ویژگی اینا چی علی؟ که موندگار میشه از بین، نمیدونم، من تو صحبتت یه اشاره داشتی، گفتی یه عشقی اصلا تو کل تیم شکل گرفته بود که باعث میشد یه جنس دیگه کار اتفاق بیفته و پیش بره. فکر می‌کنی مثلا این عشق و علاقه‌ای که به خود موضوع، به خود آلبوم، به خود ایده وجود داشته باعث شده خروجی برای توی یک جنس دیگه ای بشه؟ این حداقل این امنیت رو برای تو ایجاد میکنه که من میدونم پلی این دکتر میدونم خوبم میکنه، تو دیگه شکر نداری، میسپری خودت به تیغش. و آره من که از اولم گفتم اصلا الان که به خروجی رسیده اینطوریه یا نه از اول اصلا به نتیجهش فکر نمیکردم. به نتیجهش نه که فکر نکنی متعهد نباشی، یا این گفتم لذت بردن از هر لحظه‌ای که وجود داره با تلخی‌ها و شیرینیایی که داشت، که البته خیلی شیرینیاش بیشتر از تلخیاش بود. تلخیای خیلی ناگواری هم داشتیم. ما نازنینی رو تو این پروژه از دست دادیم که نوازنده سنتورمون نسترن نازنین بود که تصادف از بین رفت و آخرین دستگاهمون که راست پنجگاه بود و توش همکاری داشت هیچ وقت خودش نشد. در هر دفعه که ما هممون میشنویم همین الان ممکن یعنی آدم منقلب میشه که خودش الان داری میگی اصلا آره. از این سخت‌تر نمیشد که جوانی اینطوری قبرا توانمند برای خودش مهر و عنصری بود موسیقی ایرانی و تو زمینه تدریس، تو زمینه آموزش، تو زمینه کاری که شخصی خودش کرده بود و آلبوم‌های زیادی رو منتشر کرده بود، ما به یک طرفت این عزیز رو از دست دادیم. کی؟ درست تو میکس و مستر. یعنی ما همیشه یه عادتی داشتیم که هر دستگاه که تمام میشد مثلا یه جلسه شنیداری میشین، بچه‌ها رو دعوت می‌کردیم، اتفاقا می‌ذاشتیم استودیو گوش کنیم که توی شرایطی همه بچه‌ها اون کار رو ببینن چه شکلی شده ساز زدن و نبوده نسترن خیلی سخت و تا الان هم هیچ وقت جاش خوب نشد. دلمون همیشه این زخم رو با خودش همراه خواهد داشت، ولی وقتی که میای میبینی که نسترن زنده است و تمامی آثار،
مثلا وقتی میرسیم که این سنتور نسترنه ها، هیچ وقت اینو با گریه، با غم، با غصه و با حسرت نمیگه. هست تو همین کار هست. خیلی دلایل، نه به نتیجهش نه به چیز، این پروژه رو برای من میتونه پروژه مهمی کرده باشه. قبلترش پروژه های دیگه‌ای که با قائلزاده هر کدوم انجام شد رفت جلو این حالت رو داره. یه نقبی بزنم، خب همه اون اتفاقاتی که در دوران هرمس افتاد همش از یه رفاقتی پیش گرفت که مثلا رفاقت بیش از 40 سال من و رامین و بعدش هم اتفاقاتی که این اعتمادا به هم داد. یعنی هیچ وقت یادم نمیره. ببین رامین آرشیو داشت تمام راک ها و متال ها و پروگرسیو راک و اینا رو که آرشیو موسیقیشه. آره. صدا ضبط کردناش هم قصه آره. جالبی داره. آرشیو موسیقی داشت. بعد یه عادتی داشت دوره میکرد اینا رو که هم نوارا سالم بمونه که یه بار تا سعی نوار بره این چیزی شد. شروع که از بالا یه قفسی 10-12 هزار تا نوار داشت تو اتاقش. مثلا الان تو این ماه داشت دی پرپل گوش میکرد. الان یهو تو هوس نمی‌کردی ماریلیون گوش کنی مثلا دی پرپلش. رامین از این بستر که ما اون اتفاقات با هم افتاد و بعد یه سری کنسرت‌های خونگی تو اون شرایط پیش می آمد و شاید ندونن تو این شرایط منظور چیه. ممنوع بودن ساز، داشتن ساز، نوازندگی قبول. شما هر چه دلت بخواد. نه چه ممکنه بچه‌ها جوون باشن ندونن کسی که دارن میبینن میشه. من مجوز حمل ساز داشتم میخواستم برم درس بگیرم. بعد ساز ایرانی، ساز غربی هم نه. رامی گیتار بیس میزد و خونه یکی از دوستامون یه امکانی داشتیم میشستن با درام و با پیمان یزدانیان و بچه‌ها دیگه آنسامبل داشتن و کاورای پینک فلوید و اینا میزنن. خب اینا همش باعث شد که یه مسیری پیدا کنه. یه مسیری پیدا کرد و یواش یواش اومد و رامین اوایل به هر حال توی ندارایانه کار همکاری رو شروع کرد. از ندارایانه وارد شهر کتاب شد. تو شهر کتاب رفت یه پیشنهاد داد اون موقع با آقای انوار اون موقع که ما بیایم که با مجوز شهر کتاب موسیقی وارد ایران کنیم. حالا ما همه رفاقتامون هم داشتیم اینا. آلبوم اورجینال بیاریم. آلبوم CD اورجینال. نه بابا. برای یه خوره‌هایی مثل ماها که هر جا برای ایده برای 70 خیلی ایده جسورانه بوده. گرفت دیگه، مجوز گرفت، پارت اول دوچه گرامافون و دکا و فیلیپس کلاسیک آورد. لالوهاش یهو دیدی کمل اومد و تنجرین دریم اومد. نامردی هم نمی‌کرد دیگه. وقتی این بار میرسید انبار شهر کتاب 7:30 صبح قبل اینکه بره ما میرفتیم سر کارتون. من و احمد کیارستمی سهم خودمون تو برداشتید. بعد نه به هر حال ما باید مجوز بدیم. بله. حقاب و گلی و رفاقتی چیزمون رو میگرفتیم. بعد و واقعا به این نیت که اصلا خودمون داشته باشیم اتفاق افتاد. یواش یواش این CD ها اومد. این اتفاق توی شهر کتاب‌های مختلف توی شلوی میدیدی که CD های مختلف اوریجینال میفروختن. یه چیزی هولوش تو 1-2 سال بعد از این یه طرحی رو با آقای انوار مطرح میکنه رامین که پایه‌ریزی نشر هرمسه. نشر هرمس کتاب اونجا داشتن که بیاین نشر موسیقی هرمس بزنیم که هیچ وقت یادم نمیره. رامین من زنگ زد گفتش که یه دقیقه بیا شهر کتاب کار دارم. شهر کتاب مرکزی اون موقع بالای پارک بهچت‌آباد یه اتاق خیلی محقر کوچیکی رامین چیز داشته که به عنوان مشاور و کارمنده اونجا بود. گفت من میخوام اینجوری کنم اینا تا هستی پایه. گفتم من چیکار میتونم کنم؟ گفتش که بیا انتشارات را بندازیم. میخوام اولین کارمونم با کار آقای علی قلی کار کنیم. من با آقای پژمان صحبت کردم. این پیشنهاد اینجوری کنیم اینطوری میتونیم شروع کنیم. گفتم تو چه زمینه‌ایش؟ گفتم اولا که توی جنگولک بازیای موسیقایی اگه تجربی داشتیم چیز میکردیم با همکاری کن. تو بخش گرافیکش هم به من کمک کن. گفتم باش. یا علی. این شروع شد که رامین سپورت یه دیفالت فرمتی رو برای هرمس در نظر گرفتیم که این 1/3 بودنش رو برای هرمس کاورها در نظر گرفتیم که موقع کاست هم داشتیم ولی مبنامون CD. و دروغ هم نگم اون حسرت ECM اون باعث شد که اصلا نگاهمون به این قضیه چیز داشته باشه. ببین از اینجاها این شروع شد تا جایی که ما هی می‌خواستیم این هرمس گنده میشه. رامین با مانفرد آیکر قهوه خورد. اینا اینجوری میگم تا لحظه آخر کودکانه اتفاق میافتاد. یه تلفن مستقیم آلمان به من زنگ زد سالیان بعد که ما اصلا هرمس به یه عنوان 47 رسیده بود. رامین برای جشنواره وومکس رفته بود. نمیدونم کاندید شده و جایزه هم گرفت. جایزه هم گرفت.
ولی سالهای قبلش بود و اینا برگشت گفته بود که علی میگی من دارم با کی قهوه میخورم با کی قهوه گفت مانفرد آیکر جلام نشسته رئیس انتشارات ECM و اینو الان دیدم تو اینجا اینو دیدم اینو دیدم اصلا یه چیز عجیبه. بالا فکر کنم با هم آلبوم مشترک هم تولید کردن. آره دیگه. غیر از اونم ما با همه آرتیستای ECM که دوست داشتیم چیز کنیم شروع کردیم تا زدن و معاشرت کردن و اینا همش به نظرم فقط این دوستی آورد جلو و اینو مثلا هم تجربه آلبوم جزیره قشم 8 روایت که خیلی بزرگی مثل آقای علی قلی اومد در کنار ماها قرار گرفت به ما این اعتبار رو داد که تو این آلبوم تو این مجموعه باشه. نه تنها نبود آقای علی قلی مثلا تو قطعه من اومد طراحی‌های پرکاشنش کرد، من تو قطعه کریستوف فلان کار کردم، همه بچه‌ها تو قطعه هم دیگه همکاری کردیم. چقدر فکر می‌کنی تو فرآیند خلاقه این رابطه خارج از کاره داره تأثیر میذاره؟ ببین تو هر کاری نگاه کنی همینه و وقتی این روابط عاطفی وجود نداشته باشه گروه‌ها میپاشن. یهو چطور بیتلز تموم میشه، ایگلز تموم میشه، پینک فلوید تموم میشه، بعد دوباره و حسرت اون دورانو میخونن در به در میشن دوباره به هم برگردن. اصلا یه به نظرم یه اصل لاینفک از خلق. این در تضاد با اون دیسیپلینی تو رفاقتی با رفاقات دوستای نزدیکت دارید کار اجرایی انجام میدی، خب نمیتونید به هم اون سختگیری که نمیشه؟ لازم داری رو انجام بدی. اون سختیه دیگه به چشت نمیاد. نه سختگیری باید انجام بدی، باید ددلاین رو رد نکنیم، باید نمیدونم فلان تاریخ میافتاد دیگه، با لذت به اون میرسیدیم. ببین مثلا در دوران همکاریمون با کریستوفر یا اختلاف نظر که پیش میاد ممکنه اونور خب تاثیر نمیذاره تو اون رفاقته. اتفاقا رفاقت رو مستحکم کرد. به ما خیلی اختلاف نظرها داشتیم، خیلی دست به یخ هم میشدیم سر کارا، ولی تاثیرشو گذاشت. ما آلبوم نور رو فکر میکنم بالای 50 تا کنسرت تور دور دنیا رفتیم و اتفاقات بزرگی میافتاد. مثلا توی ورلد میوزیک فستیوال کره اجرا کردیم. خارج از ایران خیلی بیشتر مطرح شد تا داخل متاسفانه. بعد مثلا متسو ازمون اجرا پخش کرد، یورو نیوز ازمون خبر رفت و نمیشه به همینجور الکی با دیسیپلینی وجود داشت که حالا البته قطعا زیر کارگردانی هدایت اصلی کریستوف بود، ولی حتما این دیسیپلین وجود داشت که به اینجا رسید. یکی از مسائل دیسیپلین اینه که تو برهان خلف تاریخ رسیدن به اون هدفت رو تعیین کنی، نذاری باری به هر جهتی و به باد هوا. وقتی اینو تعیینش میکنی برای اینکه بهش برسی باید دیسیپلین داشته باشی، نمیتونی، چاره ای نداری. و بعد وقتی میبینی که ناگزیری که استانداردات در کنار تو فستیوالی داری میری اجرا میکنی که کنار داری جوردی ساوال اجرا میکنه، مارسل ترس داره اجرا میکنه، خب نمیشه تو دیسیپلین نداشته باشی. اولا تو چطور شده که پذیرفته شدی که تو این فستیوال اجرا کنی؟ حتما یه چیزی رو رسوندی. برای همین دیسیپلینه بدون درد و خون ریزی به وجود می آمد، لازم نبود براش چاقو کشیشه، ولی خب اختلاف نظر هم پیش میاد، چیزم وحل میشد. تو الان خودت رو چجوری تعریف میکنی؟ یعنی چجوری تعریف کنم؟ اون شغلی بخوای بزنی به خودت میگی چی مثلا؟ همه کاره هیچ کاره. نه حالا اون که نه اصلا نمیدونم چی. یعنی میتونی مثلا اولویت بندی کنی بگی که من موزیسینم، من گرافیک دیزاینرم، عکاسم. من نه هیچ کدوم رو نمیتونم بهش به عنوان نگاه کنم، فقط سعی کردم که برای خودم تجارب شیرینی در موسیقی گرافیک داشته باشم. خب این توی اون هویت شخصی که آدم پیش خودش داره تعریف میکنه این بلا تکلیفی هست با هم همینطوری، چون گاهی این پیشی میگیره، گاهی گاهی اون یکی پیشی میگیره. اصلا هر وقت تلفنی یا دوستان حال احوال میپرسن میگن چیکار میکنم، میگم یکی تو سر گرافیک یکی تو سر موزیک داریم میزنیم. مثلا منم برای خودم تعریفم اینطوریه که آشار فرانسه خلاقم. آره، چون همه کار میکنم دیگه، نوشتن، کارگردانی کردن، کمپین دیزاین کردن. از سال 93 برای اینکه آدم‌های بیرونی متوجه بشن من چیکارم، مجبور شدم به پیشنهاد خود بیرونی‌ها که عنوان مدیریت خلاقیت و مدیر خلاقه رو به خودم وصل کنم. وقتی که کوزی کورنر رو ما لانچ کردیم، آدم‌ها دارن به من کانتنت کریئتور و پادکسترم میگن. و یه تعریف خودم از زاویه دید خودم، من همه اینها هستم، هیچ کدوم اینا هم نیستم. چون
تک تک اینها داری یک بخش کوچکی به چیزی که میخوای ایدالته در اون سقف نرسیدی. آخه نکته اینه که نمیدونم اون چی هست. نمیرسم آدم. یعنی حتی اگه تو تخصصی هم میخواستی فقط بنویسی، الان با بزرگترین نویسنده صحبت کنی میگه گشتم نبرد نگرد نیست. یعنی هر تو هر حرفه‌ای ته نداره هیچ کدومش. اینو چطوری تو تونستی طاقت بیاری؟ لذت در لحظهش. یه کاری نداشتی که عنوانم چیه؟ آقا من میخوام اینو تجربه کنم، دارم تجربهش میکنم دیگه. عناوینه که مثلا مجبور میشی که بگی تو چی کاری. آخه میذارنت قشنگ میذارنت یه گوشه رینگ. میگه باید تعریف کنی برای ما. مثلا خیلی اجباریاش مثل فرم ویزاست، فرم چیزه، یا تو ویکی‌پدیا تو میخوای برای خود چیز باشه. من دیگه به هر حال خلاصه ترین تشکیلاتی که تونستم برای خودم مینویسم طراح گرافیک، نوازنده. یعنی حتی موسیقیدان نمی‌نویسم یه عنوان جامع الاطراف تری بشه، یا این طرف مدیر تبلیغات و فلان. همه کارا رو تو ذیل این دو تا مجموعه کردم. من یه طراح گرافیک و نوازنده هستم. تو اینکه ممکنه کار موسیقی ساخت کرده باشم، کار چیز کرده باشم. ببین من همیشه فکر میکنم که مثلا من هیچ وقت وجود نداشته، ما این من رو ایجاد میکنیم. خیلی حرفم فلسفی. نه بگو بازش کن. همین اصلا چیز نداره. اصلا از این منه فرار میکنم. هر چیز که میاد بگم که من این کارو کردم، این کار منه، ازش همیشه فرار کردم. نمیدونم چرا. شاید اصلا کاملا حتی اگر کار گروهی هم نبوده، مثلا نقاش بوده، اگه میگفته کار منه فرار میکردی. مثلا این لوگو رو من کار کردم، سخت شده بگن که مثلا یه طوری شده گفتن آقا این لوگو کار شما بوده، با اجازهتون جسارتی کردید. وایسا الان یه نکته جالبی تو ذهن من شکل گرفت. برای همین کارهای گروهیت خیلی تعددش بیشتره. بله. لذت بیشتر از کار گروهی داری میبری تا فردی کار کردن. نه شاید به اون چیزی که میخوام بهت الان گفتم که تو گفتی که اصلا نمیدونم تش کجاست، شاید به اون درجه‌ای که بتونم به خودم رو راضی کنم که فردی این کار رو انجام بدم هم نرسیدم. به دلیل این همه که آرشیو ذهنی از هر دوتای اینا پره و مثالای بسیار درخشانی توش دارن. یا خب که چی؟ حالا تو این کارو کرده باشی، این که مثل اونه. هیچ وقت به این نتونستم راضی بشم و دیگه یواش یواش از دهن افتاد. ببین یه چیزی بهت بگم، خیلی صادقانه ممکنه اینو وقتی که بذاری جلوی یک اهل بخیه مثل دکتر روانپزشک بگی که این عدم اعتماد به نفسه و احتمال داره من اون اعتماد به نفس لازم برای خلق شخصی نداشتم، یا اون اتوریته هدایت خودم رو به بخش خلاقانه شخصی، یک تولید یک اثر موسیقایی شخصی نداشته باشم. اصلا نمیگم مهم نیست، برام مهمه، دغدغه ذهنیمه. ولی وقتی که فکرشو میکنم لذت اون لحظه رو بر خودم کور نمیکنم. جالبه تو میگی آچار فرانسه، خب اینو خیلیا به من چیز دادن، اطلاق کردن که آقا آچار فرانسه میشه همه کاری رو راه انداخت. ممکن اصطلاح بدی هم نباشه، ولی خود این یک ابزار دم دستیت میکنه. همیشه یه وازدگی داری که خب آقا ما دیگه نه اینقدر ممکنه نباشه، بعد میگی نه اصلا خوبه. این بلا تکلیفیه میگم در این قضیه است. هیچ وقت نمیفهمی خوب یا بد در لحظه کدومه. اصلا بذارنم پشت رینگ، جلو رینگ بذارن، قضاوت هم بکنن. من که میدونم اون مسیری که رفتم و با چه لذت و عشقی رفتم. حتی اگر نقش کمی بوده، میدونم چه مسیری رو چجوری رفتم. برام اونش مهمه، اون بازخورد و اون برایند مهمه. یه ویژگی بارزه توی تبدیل شدن به همچین چیزی، ماجراجویی دوست داری، دنبال تجربه کردنی، دنبال اینی که تو حوزه‌های مختلف هی بری یاد بگیری. تو صحبتات هم بارها داشتی اشاره میکردی یا پیش فلان اشخاص رفتم، اساتید رفتم، این تیکه رو از فلان کس وام گرفتم آوردم تو کارم، مال خودم کردم، یه جمله رو از فلانی گرفتم، ذهنیتم، نگرشم به موضوع تغییر کرد، فلان ایده رو تو فلان اتفاق پیش بردم. من فکر میکنم اینا ویژگی‌های خیلی جالب و به درد بخوری اگه بتونیم تو خودمون به وجود بیاریم یا حتی حفظشون کنیم. چون تو مسیر ممکنه دوچار این توهم بشیم که دیگه بس، دیگه کافیه، دیگه من دیگه یاد گرفتم، دیگه نرم دیگه یه چیز جدید که اومده رو یاد بگیرم، تجربه کنم.
با 10 نفر کار کردم، نفر 11 اومد دیگه بس دیگه، با 10 نفر قبلا کار کردم دیگه، با نفر 11 تجربه کنم، یاد بگیرم، ماجراجویی کنم. فکر کنم اگه خودمون رو باز بذاریم نسبت به تجربه کردنه و به قول تو بخشی از زندگیه بدونیم، باهاش زندگی کنیم، میتونیم دووم بیاریم دیگه. یعنی مسئله اصلی این بود که چطوری 2 مسیر رو با هم موازی پیش ببریم. این مدل میتونیم 5 مسیر رو با هم پیش ببریم. حالا یه زمانایی یکی سنگینی میکنه، تعداد کارهایی که توی اون بخش داری انجام میدی بیشتر میشه، یه زمانی تمرکزت از روی اون برداشته میشه، روی این یکی گذاشته میشه. اینم نگاه دوربین جذابیه که آدم داشته باشه و برای خودش یک مانیفستی رو تدوین کنه که اینطوری نگاه کنه به قضیه. ولی من فکر میکنم که گاهی یه تعدادی چوب برای ساختن خونه چوبی دارن، کافی برای اون فضایی که برای خودم میخوام تدوین کنم نیست. خیلی در طبقه اخلاص میذارن در اختیار کسی که میتونه این رو بسازه. گاهی به اشتراک گذاشتن تجارب و سهیم شدن در یک ساخت چیز دیگه‌ای همون لذت رو داره که انگار خودت ساختی. مثل هر کار دلی که سخن که از دل برایت لاجرم بر دل نشیند، راه خودش رو پیدا میکنه. ببین ناخودآگاه راجع به هر کدوم اون کارهایی که ما تجربی در بستر هرمس تجربهش کردیم، چون این فضا بوده، هیچ منیتی در هیچ کس نبوده، کنار هم نشسته، هر کاریش بکنی به هر حال یه به دل شنونده میشینه. ممکنه قضاوتم بکنه که چی، که این مثلا علاج کیفی میتونه این اتفاق میافتاد، ولی ما داریم راجع به دهه 80 صحبت کنیم، حداقل 25 سال پیشه. وقتی 25 سال پیش یه اتفاقاتی رو رقم زدیم، برای همه جذاب بوده. یکم سختمه ادعاش کنم آقا ما اولین هایی بودیم که مثلا تو این زمین. نه، هزار اتفاق اولین بارا افتاده. من یادمه که برام خیلی جذاب بود. خب همیشه پیتر گابریل به عنوان یه آدم خلاق، مرز شکن، دید چیز درجه یکی بود و در ضمن کمپانی ریل ورد که پروداکشن داشت، تولید ضبط صداها همه تو اونجا اتفاق میافتاد و هم انتشارات بود و کاوراش که برای اولین بار بود که هیچ چی رو جلد نمی نوشت، یک عکس مربع بود و این طیف رنگین کمانی که نشونه 7 ملت بود کنار عطف کنار می آمد و اصلا برام دیوانه کننده. بعد یهو وارد اون فضا که تو میشی اینجوری، این آلیس در سرزمین عجایب، وای این چه برخوردی کرده با ساز کمونچه تو کار پشن توی فیلم موسیقی وسوسه مسیح. نه همه مال 90-92 میلادی دیگه، وسوسه فکر کنم 89. آره سیدیش 91 اینا در اومد. وقتی که این اتفاق افتاد که میبینی اینجوری ای چه سکرج، این صدای بهشتی چیه، این دودو که این ژیوان گاسپاریانه و ژیوان گاسپاریان برات یه پدیده‌ایه که یهو تو میبینی مسیر زندگی که انقدر بهش چرا بعدم باش کار کردی تو کاخ سعدآباد، تو کاخ نیاوران که اصلا هفته پیش اجرا رفته بودم. بعد اومدیم بیرون، به بچه‌ها برگشتم گفتم اینو میبینی چقدر چیدمان بد بود، اجرا فلان بود، نمیدونم 20 سال پیش فلانی ما اومدیم اینجا فلان تجربه رو کردیم، اصلا نیکس لول بود، با اینکه تکنولوژی اونقدر عقب مونده تر بود. آره یه خاطره حتی توی خاطره ما هم ثبت شده برای یه اتفاق بزرگ، یه تجربه خیلی خاص. آره دیگه. تو پس در نظر بگیر این فکر نمی کنی که مثل مصداق شعر نیماز که یاد بعضی نفرات روشنم میداره، هر وقت به این فکر میکنی حداقلش نیشت باز میشه. آره من گوسپاریان در به در سیدیاش بودن. یادم پشت صحنه اونجا چند وقت پیشم داشتم برای دوست دیگری تعریف میکردم، توی اتاق جواهرات فرح پهلوی تو زیرزمین بک استیج ما بود، چون هنوز اصلا اونجا طراحی نشده بود برای اینکه یه سازوکاری رو برای کنسرت داشته باشه. ما اونجا نشسته بودیم، من سیدیامو تو کولم در آوردم، تو جلد سازم در آوردم، دادم گاسپاریان رو کنه، مونده بود که اینا رو تا کجا داری. مثلا جدیدترینش موسیقی فیلم گلادیاتور بود مال هسینر، همه رو ازش امضا گرفتم و داشتم و اینا. اصلا مونده بودم آقا مگه ممکنه؟ یا مثلا ما در به در انور براهم بودیم، بعد انور براهم بیاد خونت. خب این چیزی دیگه، رسیدن به آرزو دیگه چی میتونه باشه؟ یه بار توی
توی سفارت سوئیس با تمام یه مهمانی بود که تمام آرتیستای ECM اومده بودن بعد از این مهمانیه، بعد از این فستیوال شو آف هندز. اما نشسته بودیم تو فضای باز و ناهار و اونام برای که مهمون خارجی بودن غذای ایرانی داده بودن، کوبیده و نمیدونم کشکبادم دون از این حرف. بعد به رامین صدا کردن باورت میشه ما آرتیسته که در به در دنبال کپی کاورشون بودیم الان باشون داریم کوبیده میخوریم. بعد از اون خنده های اعماق وجودی رامین و اصلا یه نقطه عطفشون خاطره. وقتی که فکرش رو نمی کنی به اون چیزایی که فکر نمی کنی میرسی. این برای من اتفاق افتاد. نمیگم دست و پا نزدم، بهر آن است که آهسته و پیوسته رود پیش رفت. نمیگم اشباعم، ولی از هیچ حرکتی که الان برام تجربه داشته باشه چیز نمیکنم. به طور مثال الان همه ترسیدن از هوش مصنوعی. تو رابطت باش چجوریه؟ ببین باید کشفش کرد اگه میشه. مثل اینی که تو الان بترسی در سال 90 از موبایل، الان جزء لاینفکته. بله. بلک باکس آدمیه که باهاش داره نقل میشه. این منفجر بشه اتفاقات فاجعه‌ای ممکنه بیفته. میشه این مقابله رو کرد، ولی اینکه باهاش چجوری اتفاق بیفته، چجوری ازش استفاده بشم مسئله است. من همیشه این مثال زدم. من پدر من از دستیاران دکتر معین بود در دانشگاه، چون دانشگاه ادبیات به هر حال رتبه خوبی رو آورده بود. دکتر معین برای تألیف و همکاری در فرهنگ معین ازش استفاده کرد. الان دارم فکر میکنم همینجوری سوال میکردی میگم که شاید یه سری از این دیسیپلینا و چیزا از اون جنس تربیت هم اومده باشه. اتفاقی که تو اونجا افتاد، دکتر معین وقتی که همکاری پدر در فرهنگنامه معین چیز شد، به لغتنامه دهخدام دعوت شد برای مدون کردن لغتنامه دهخدا. که حالا ما خاطراتی که از لغتنامه دهخدا میشنیدیم از پدر که فیشیه هایی که از مرحوم دهخدا بود که مخرجای کلمات رو چجوری تدوین میکرد، هر چی دم دستش میامد روش نوشته بود، رو پاکت سیگار، رو کاغذ روزنامه و اینا تدوین شده بود، میامد تو فیشیه ها مرتب میشد. و برای دانشجوهای کارآموزی که در این قرار میگرفتن، مرتب کردن این فیشا بر اساس حروف الفبا یک پروسه چندین ماهه بود که تو حروفا رو وقتی سورت الفبا میکنی از حرف اول بعد برید حرف دوم بعد حرف سوم، اینا کات. پدر من خیلی علاقه عجیبی داشت به دفتر تلفن و نظافت در دفتر تلفن نوشتن که اصولا چجوری بنویسی و با مداد بنویسی، شماره ها عوض میشه رو بتونی درجا پاک کنی و اصلا هر سال به روز میکنن. آره، سازوکار عجیبی برای این دفتر تلفن داشت. وقتی من به کار گرافیک چیز شدم، یادم به من گفت که سعی کن بابا جان یه دفتر تلفن طراحی کنی که حرف میمش بیشتر باشه. ما فامیلم این درست نیست که 2 صفحه برای ژ بذاری 2 صفحه هم برای میم. این مثلا انصاف نیست. حرف میم، حرف ب، حرف الف بیشتره، میم از همشون بیشتر. اینا همش از اون تجربه، ببخشید دارم این خاطره رو طولانی میگم ولی بامزه بود. نه با نمک که منم یه نکته‌ای برام داشت. برمیگردی میگی الان من برای آروم کردن خودم میشینم فایلامو مرتب میکنم. اینم از همون جنس. آره از همون جنس میاد. ولی حالا ببین چه اتفاقی افتاد که من، رضا برادر من خیلی تمایل زیادی، مغز ریاضی خیلی خوبی برخلاف من داشت. اصولا درس ریاضی خوند و مهندسی عمران خوند، ولی اصولا به کامپیوتر رو آورد و تو این زمینه تشویق شد و جزو اولین کامپیوتر دارا بود که بعداً جزو اولین آیتی منای تهران شد و کارهای آیتی درجه 1 رو انجام داد. و حالا نه اینکه برادرمه، ولی مسئله اینه که رضا کامپیوتر داشت، بابام تا یه حادثه‌ای کیفش رو گم کرد، یادم نیست زدن ازش یا دفتر تلفنش گم شد و فوق‌العاده مشوش. این نظمه تحت شعار گذاشت تو سورس اصلی چیزاتو داشتی، بکاپ هم که نداشتی. بعد گفتش آره خیلی یه کلافگی ایجاد شده بود. رضا گفت بابا شما اصلا نگران نباش، هر چی شما رو یادت اومد از هر کی به من بده، من اینو یه برنامه‌ای هست اصلا ویندوز نمیدونم 1 3 و 1 چه میدونم اولین ویندوزایی بود که تازه اکسل داشت اینا. گفت من اینو براتون تایپ میکنم. گفت نمیتونی عزیزم، چطور تو میتونی وایسی اینو؟ شروع کنه این دوتا با هم یک مجادله کلکلگونه‌ای کردن از دوتا دنیای جدا. و رضا میشناخت این وسواس پدر رو، میشناخت. گفتش که من اینا رو براتون تایپ میکنم، همه رو به طرز
اصلا همچین چیزی اتفاق این کار مثلا اینقدر وقته. آقا شما الان به من بدین، برای مثال بابا نشست روی کاغذ مثلا 40 تا شماره 50 تا شماره رو نوشت. رضا شروع کرد تو تلق تایپ کردن. یادم از توی اتاق رضا پشت کامپیوتر بود، پدرم پشت صندلی پشت سرش وایساده مانیتور رو نگاه میکرد. شروع کرد اینا رو تایپ کردن و پشت هم همینجوری موسوی نمیدونم خلیلی همین چون پشت هم حروف الفا نامنظم. گفت خب که چی؟ این که منم میتونستم بکنم که. یه سلکت تا A to Z و سورت شد. بعد برگشت گفتش که حرف پنجمت رو ببینم، مثلا موسوی داری، حرف بعدی مثلا ماندگار باید قبل موسوی بیاد. همه رو چک کرد و فهمید که مخرجای حروف الفبا تا حروف پنجم ششم هفتم همه مرتب شده به ترتیب حروف الفبا سورت شد. هیچ وقت این جمله شدن نمیره. گفت امیدوارم این ابزار تنبل نکنه بشر. خیلی امکان خوبی. این کار 7 ماه لغتنامه ده خدا بود و کرد دیگه، تنبل کرد. الان شما اون پروسه‌ای که میبینی که دیلی در آلبوم دارک ساید آف د مون تو ریکوردینگ، آلن پارسون تو مستندی توضیح میده که این آس چجوریه. یه دستگاه ریل گذاشتن توی این اتاق، 12 متر اونور یه ریل دیگه گذاشتن، این اتفاق افتاده. الان شما 100 ثانیه رو با یه پلاگین با یه اپلیکیشن تو کامپیوتر میکنی. ببین این خیلی چیزه. تو اصلا مستند تولید اون این که رسیدن به اونجا که چه کار کنن خودشون دارن میگم ما سینتزایزر رو فلان کارو کردیم، بعد این کارو کردی، تموم شد رفت. 3 ماه زمان گذشته بود تا به یه راه حل رسیده بودن به اون صدایی که میخواستن تولید کنن. اونم اون آرتیستای آوانگارد. بله. راجر واترز در سال 2007 دارک ساید آف د مون رو تور دور دنیا گذاشت. گفتش که من سال 73 نتونستم آهنگ تایم، اون چیزی که دلم میخواد، رو ضبط کنم. امکانت فقط لفت و رایت استریو بود که من یادم اجراشون رو رفتم دبی. اصلا صحبت کرد قبلش، گفتش که الان با امکانات الان من میتونم اون تصویری که دلم میخواست داشته باشم و شما رو سهیم میکنم. صدا اومدن زنگ‌های ساعت به صورت سوراند و دور این استادیوم که استادیوم گلف دبی بود، تازه پرسپکتیو رو ایجاد کرده بود و میفهمیدی که یه ساعت اینجا صدا میداد. خب این اتفاقات دست آدمی که اون تجربه رو کرده میفته، این اتفاق براش میفته. من نمیدونم، اصلا یه سواله، تو اصولا الان در دنیا در موسیقی‌های معاصر با موسیقی‌های الان بیشتر ارتباط داری با اینکه دهه 60 هستی یا موسیقی دهه 70 80 90؟ چون فکر میکنی فکر تو اون بیشتره دیگه. فکره که باعث موندگاری هر چیزی میشه، نه حالا یه جور دیگه ای من نگاهش میکنم. هر چقدر داریم جلوتر میریم، ما حالا توی محتوا یه واژه‌ای داریم به اسم اورگرین که به محتوایی گفته میشه که تاریخ مصرف طولانی تری داره، یعنی یه ویژگی‌هایی داره انسانی، بسته به موقعیت زمانی یا مکانی خاصی نیست. من فکر میکنم تو طول مسیر کسایی که داشتن تولید میکردن، کار خلاقه انجام میدادن، ذهنشون رفت سمت این که چیزی رو برای مصرف کننده تولید کنن. انگار تا قبلش یک چیزی رو برای خودشون تولید میکردن که میرفت مخاطب خودش رو پیدا میکرد. از وقتی که دوربین چرخید من چی تولید کنم که بیشتر خوششون بیاد، دوستش داشته باشن، بیشتر دنبالش کنن، بشنونش، سریع المصرفتر شد. و دیگه تو این مدلی نیست که موسیقی که امروز تولید میشه رو 5 سال دیگه حاضر باشی گوش بدی، ولی موسیقی که 50 سال پیش تولید شده رو اگر باهاش ارتباط رو برقرار کرده باشی 50 سال بعدم میشینی گوش میدی. فکر کنم تفاوته از این جنس شده. اون موقع برای دل خودشون داشتن کار میکردن. یعنی تو داری میگی بستر مخاطب باعث شده که این مشکل بیجاد بشه که تو از عمق کارات کم بشه؟ هم مخاطب، هم نکته که خودت اشاره داشتی دیگه، آدما مصرفی تولید میکنن تو زمان کمتری و تو اصلا فرصت پیدا نمیکنی. ببین بارها این کلیدواژه رو استفاده کردیم که من با پروژه زندگی میکردم، اصلا معنا نمیده. آدما انقدر کم حوصله شدن. مثلا دوستای نزدیک خود من خب
من از سال 89 در مورد کوزی کورنر با اسم کوزی کورنر داشتم صحبت میکردم. وقتی میرم سمت اجراش، خروجیم یه چیز دیگه ای میشه قطعا. وقتی این همه سال بهش فکر کردم، یه گوشه ای از ذهنم بوده، هی داشته حس میخورده، پخته تر میشده، تا اینکه آدم ها رسیدن به جایی که امروز میشینن با هم ایده پردازی میکنن، فردا میرن اجراش میکنن. خروجی جنسش متفاوت میشه دیگه. آره دیگه، خروجیش همین در از کپی رایتینگه که شما رو بیلبوردها میبینی، بعضی از شعارا، بعضی از برندینگ های محصولات، حتی تو بخش تجاری چی رو میتونه به تو القا کنه، چه هویت، چه اصلا فرهنگ علا. ببین دلم نمیخواد منفی نگاه کنم، یا چون به نظر من اینا انرژیاییه که تو رو از لذت بردن از مسیر میندازتت. خیلی دوست ندارم که بگم که ما توی بره حساس کنونی هسته. اتفاقی که داری میگی ارتباط هر نسلی رو که داره جدیدتر به وجود میاد با هویتش دورتر میکنه. چیزی بهش ارائه نمیشه. اون چیزی که براش ارائه نمیشه تقصیر کیه؟ تقصیر مولده، کسیه که باید براش تولید کنه، ولی اون داره خودش رو میسپره و اون سلیقه برای اینکه مارکتش رو از دست نده. این که تجاری تو باشی اصلا چیز بدی نیست. همه آدمایی که موفق بودن چپشون پر بوده به اصطلاح بوکسورها. این نبوده که مثلا از امکانات و رفاه، یعنی بحث این نیستش که امکان و رفاه باعث این میشه که تو عمر نهشته باشی، ولی اینکه تو زود برسی به این قضیه و ماهیت‌های خودتو بیاری پایین که برای این قضیه خوراک تولید کنی، این میشه فاجعه. این میشه یک طاعون برای هر اصل فرهنگی، هنر، ادبیات، هر اصل فرهنگی. ما الان زنگ موبایل باخ قشنگه، چی توش وجود داره؟ یه آیه گونگی داره، مثل آیه میمونه، انگار وحی شده بهش که شما اینو با هر ابزاری اجراش کنی، این تناسب تو رو وادار به احترام میکنه. زنگ موبایل نوکیاش با اون اسپیکر، با اون صدای خیلی نحیف زیباش میکنه نسبت به چیزای دیگه و تو نمیتونی باخ رو الان منکر شی. اون موقع مجبور بود برای مخاطب بسازه. یا مثلا این چه اتفاقی افتاد؟ من سعی میکنم پیواکاوی کنم که چیا باعث شده که این آثار خلق بشه. خیلی هم نمیخوام شعارگونه حرف بزنم، خیلی از هویت ایرانی فقط حرف بزنم، بگم که سعدی های ما، فردوسی های ما، حافظ های ما، هیچ وقت به گرد پاشون نمیرسیم، چون اصلا هدفشون چیز دیگه بوده. سعدی نبوده که الان مثلا 300 تا فالوورش بیشتر بشه، حافظ بشه. سعدی شعرشو گفته که بتونه شعرشو بگه و حرفشو بگه و بیشتر از حافظ باعث شده که کلام رو به زعم خیلی از ادبا کلام رو برای عوام قابل فهمتر کنه. برای همین ما ضرب‌المثل از سعدی بیشتر داریم تا حافظ، به خصوص از گلستان و تکبیتایی که در گلستان داره. جالب. بریم سمت جمع‌بندی. بفرمایید. خواهش می‌کنم. مسئله برای من این بود که ببینم تجربه کردن 2 تا دنیای مختلف، یه دنیای تجاری و یه دنیای هنری به صورت موازی با هم از چه جنسه، چطوری داری جفتش رو با هم پیش میبری، چه تأثیراتی رو روی هم گذاشتن. وارد گفتگو شدیم، متوجه شدم که این تأثیرات خیلی عمیق‌تره، فقط از کاری که مشغولش بودی نیومده، از آدم‌هایی که شاگردیشون رو کردی، باشون همکاری داشتی، رفاقت داشتی، دمخورشون بودی، با هم حتی نشست و برخاست معمول رو داشتید انجام میدادی، الهام گرفتی، ایده گرفتی، یاد گرفتی، آوردی اینور کامل پیاده کردی. در مورد کلی پروژه‌های جذاب از این جنس با هم صحبت کردیم. یک مروری رو داشتیم از دهه 60 تا امروز، پروژه‌های جذاب و جالبی که تجربه کردی. یک جاهایی متوقف شدیم، متمرکز شدیم به خاطر اینکه عمیق شدنه داشت بهمون تصویر کاملتری رو میداد از ویژگی‌هایی که توی اون کار تجاری وارد این هنره داشتی می‌کردی، از چیزهایی که اونور یاد گرفته بودی و حالا میتونستی اینور بیاری در خدمت کار هنری خودت پیش ببری. سوال برای من این بود که
وقتی تو دنیاهای متفاوتی رو به صورت همزمان داری تجربه میکنی، لحاظ هویت فردی دوچار تضاد نمیشی، برات مسئله این نمیشه بالاخره من اینم یا اون یکیم. در مورد این موضوع هم حتی با هم دیگه صحبت کردیم، در مورد تغییر و تحولی که توی روند خلاقه تو طول زمان هم به صورت شخصی تجربه کردی، هم با توجه به افزوده شدن تجربه های قبلی در اتفاق افتاد صحبت به میون اومد. در مورد تأثیری که تکنولوژی داشته، مثال هایی که حتی زدی، مثال جالبی که سورت کردن دفترچه تلفن از دو عالم متفاوت، دنیای آنالوگ روی کاغذ و دنیای دیجیتالی کامپیوتری بودش، صحبت کردیم با هم. از اومدن هوش مصنوعی و اتفاقاتی که ممکنه در آینده روی خلق کردن خودمون بذاره. در مورد اینکه چه کار کنیم که یک کاری موندگار بشه، بلند مدت آدم ها بتونن باش لذت ببرن، تجربهش کنن، گپ زدیم. چیزی مونده بخوای اشاره کنی بهشون، اضافه کنی؟ نمیدونم، اصلا من اینه که تو گفتی رو الان دارم از تو میشنم، اصلا نفهمیدم که این صحبت ها فینون شده. انقدر که فضای امن و صمیمی رو درست کردی، قربونه. تو با روالت که تمام گفتمانات این بستر رو داره. نمیدونم چقدر تونستم که تو این بخش مفید باشم یا اصلا حرف درخوری زده بابا اذیت نکنی. این چیز تعارف نیست و این که اگر که آدم بتونه حرف زنه تو هر بابی ممکنه تا خیلی وقت بتونه بره جلو، ولی تا اینجا فکر میکنم که اون چیزی که ایجاب کردیم لحظاتی که کنار هم باشیم و صحبت کنیم و صحبت کردیم تا اینکه تو خودت با چه نگاه وسواسگرایانه‌ای که داری از توش بتونی انتخاب کنی. من که لذت بردم از این هم نشینی، امیدوارم که کسلوار نباشه و اینکه بیشترش کنی دیگه. فقط از اینجا قول میگم وقتشو بیشتر. مخلصم. برای خود من جذاب‌ترین نقطه‌ای که تو صحبتات بود که با خودم در ادامه هم نگه دارم، چون گفتم دیگه مسئله در جدا از این که یک چیز عمومیه، شخصی هم من خودم هم دنبال برداشت کردن یاد گرفتن هستم دیگه. من دوچار بحران هویتی دارم میشم کم کم که بالاخره تو تصمیم تو باید بگیری کدوم اینا. قرص بخوری خوب میشه. قرص دیگه رسیدم به 40 سالگیه دیگه، خودت دیدی بحران 40 سالگیه. و برام جالبه وقتی داری میگی که اصلا مهم نباشه برات و زندگیش کن دیگه، این توی دیگه ادامه بده این زندگی. من یه چیزی رو به عنوان دوست و برادر بهت بگم که یک تو نگاهت یه برقی بود تو گفته گویی که با هم داشتیم قبل از این جلسه، وقتی راجب کوزی کورنر حرف میزنی، راجب نمیگم مثل این حرفی که چی، مثل بچه، مثل اینا نمیگم تو راجب یه هویتی که داری خلق میکنی و بهش ایمان داری داشتی حرف زدی و این برقه تو چشات بود. گاهی اسمش هم نمیذارم کمالگرایی، گیر سپیچ آدماست به خودشون، میگن خب حالا من بعد بهتر از این واهی این حاله که تو نگاه خودت رو با خودت رو از کف میدی، به این خودتو نزدیک کن. این که میگم باهاش حال کن، چون این تو مسیرت هست، تو کارت هست، توی این پذیرایی خلاقانت که بادوم و گردو پوست میکنی برای مهمونت هست، تو شیرینی‌های جذابت هست، تو قهوه، تو همکارات، تو دوستا، تو فضا. این وقتی هست خودت هم خودتو بهش بسپار. این فضا بعد میبینی که دریایی که توش داری شنا میکنی. حالا برای یکی ممکنه پیاله باشه، برای تو که دریا هست. ما به صرف این که ماهی سیاه کوچولی که دریایی ممکنه باشه از حال کردن تو این تنگه داریم غافل میشه. حالشو ببر. دمت گرم. قشنگ از اون صحبت شد که موندی اینجا. مرسی بابتش. مثلا همیشه 2 تا سوال تکراری داریم که همه مهمونا میپرسیم. اول از همه کوزی کورنر علی بوستان کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق ترین نسخه خودش رو داره تجربه میکنه؟ هر جایی، هر سخن جایی، هر نکته مکانی دارد. اگر قرار باشه خیلی شخصی بگم، کوزی کورنر من جایی که چشمامو میبندم و به خودم رجوع کنم. ممکنه تو خونه اتفاق بیفته، ممکنه رو صحنه اتفاق بیفته، ممکنه که
در وسط ازدحام اتفاق بیفته. پیدا کردن این که تو بتونی اون کوزی کورنر رو تو خودت داشته باشی و این فضای امن همیشه همراهت باشه یکم سخته، ولی تلاش کردن به این قضیه برس. ویژگیش چیه؟ خودت رو فراموش میکنی؟ زمان و مکان رو نه اصلا میتونم تفکر کنم و به اون جعبه ابزارالات درونم دست پیدا کنم و بتونم ازش در اون لحظه استفاده کنم. اگه متد خاصی رو بلدی بهش برسی؟ نه واقعا جبر روزگار رو تجربه به هم چیز کرد. نه اینم حالت اصلا مدیتیشنی نداره. گاهی میتونم مثلا میگن طرف برق آنتنش رفت، یه لحظه ممکن خودتو قطع کنی تو جمع باشم و مثلا چیز باشم، با وجود این که خیلی چیزم شارپم، چون گیرندگی خیلی برای جذب و جمع آوری اون دیتایی که میخوام فعاله و دوست دارم این جذبا رو داشته باشم. گاهی از یه محیط عمومی هم ممکنه این قضیه به هم چیز بشه. یعنی این نداره که فقط رو بالش خودم میتونم بخوابم، میتونم رو هر بالشی راحت بخوابم. عالی. ایوه. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به چه کسی تقدیم کنی؟ بدون هیچ اغراقی و به دلیل اینکه تجربه پدری رو زود کسب کردم دوست دارم به ارمغان تقدیم کنم. شاید یه کلید واژه‌ای باشه برای اینکه یکم راحت‌تر بتونه بقیه راهش رو بره. اون آدم چند پتانسیلیه، یعنی یه ویژگی مشترکی دارید جفتتون. آره جالبه. آره اون تجربه کاری با هم داشتین شما هم، برای همینم دوست دارم چون اون هم همین تجربه رو داره و به دلیل اینکه یکم فراتر از دهه 60 خودشه و چون تجربه های خیلی همزیستن با من و رفقا. ارمغان با خیلی از رفیقای من رفیق‌تره تا من خودم باشه، متداوم‌تر بیشترم کار میکنه باشه، متداوم‌تر رفته جلو. برای همین دوست دارم به ارمغان. خیلی عالی. اگه به درد بخوره آقا اختیار داری 100%. علی جون دست درد نکنه، واقعا به من مزه داد. عزیز دل ممنونم ازت، واقعا فدای تو بشه. قربونت برم. همونطور که دارید میبینید یه کار تیمی و کلی آدم برش زحمت کشیدن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. تو طول این مدت بارها گفتی ما تمرکزمون بر اینه که کوزی کورنر رو تبدیل به پروژه بین‌المللی کنیم. ماجراجوییامون رو می‌خوایم پیشتر ببریم. ببینیم آدم‌های سرشناس غیر فارسی زبان هم در مورد خلاقیت، در مورد پروژه‌هاشون چطور فکر می‌کنن، چطوری اقدام می‌کنن، چطوری کارشون رو دارن انجام میدن. تو این مسیر رو کمک شما حساب کردی. شما میتونید با معرفی کردن کوزی کورنر با آدم‌هایی که به دردشون خواهد خورد کمک کنید جامعه مخاطب ما بزرگتر بشه. این مدلی قدرت این رو پیدا می‌کنی که بتونیم مهمون‌های غیر فارسی زبان هم به کوزی کورنر دعوت کنی. مراقب خودت باش. به زودی می‌بینمت.